سلامت جان. من دروتو درهبات گوشم دیوانی نندوکان و هنچوش یدگه گوشتر روکانی که من اینستاگرام و یدگه تا مارا چارگن تو یه گپا دیوانگا گوش کنگم هنچوش که پیسرگین دیوانا ما شما کو وجرهی ما گپوتران کد درباره پیسر چه انقلابا و شرایطی که هستند و آیی ما شما پچ کد ادا گپ کد و موضوعاتی که هستند ادا بیان کتن و تا یه جاها رستند که شرایط و موقعیتی که هستند کلن ایرانی فضای سیاسی تو که و یه چیز باعث بود که انقلاب ببید و یه انقلاب در هر صورت بود و هنو هم ما شما یه گپا لوٹیں و تیگا بونگیج بکنی بری اساس که خب انقلاب که بود و دوران انقلابا که شرایط پیش چرتن تو رنچ آیا یه سازمانانی که ایران تو که هستن به وجود هستن فرنکن احزابی که حالا چه گو انقلاب با هورتن تو باعث بود که انقلاب ببید و رنچ انقلاب احزابانی که به وجود هستن میں جست چا وجه رحیم بندوی شیند که کلن یک خلاصه اگر بتون رنچ انقلابی شرایط و محوله بدهیم و بزانه که بلوچی کلن رفتار فکر تفکر برخورد نسبت به رنچ انقلابا چیت آیا گو انقلابا هورتن یا انقلابا اصلا بحریش لوٹت حالا ما تونن گوی انقلابی هور بوگا یه دابا حساب بکنن که خب بلوچستان بخش های مختلف یا جامعه بلوچستان بحری مختلف هستند که قوانین بگیر چه افراد مذهبی بگیر و افراد روشنفکر بگیر اشان جامعه بلوچستان تشکیلش داد و هنچوش مردم عوامی که آنگو جامعه بلوچستان تو که هستن ولی خب هنوگیم بحث میں تونه یه دابا گشتر آیی سر تمرکز بکنه که آیا افراد روشنفکر قوانین و افراد مذهبی ها کلن چه برخوردی گو انقلابا هستد و لوتش چه انقلابا چیت و آیا گو انقلابا موافقتن می منظور گشتر شین که رنچ انقلابا گوشک بی گشتر همه دوره 57 یا 58 به بعد داد که دیگه تقریبا گوشک بیتن که یکی دوین سالی تو که احزاب به صورت هنگت محدود کنگ نبودتگتند و مردم ها هنگت تونتگت و تی تفکر سیاسی یا وتی لوتا جو سیاسی که هنگت کم و پچت بیان بکنه آیا با یه اوصاف یه جوامعی که هستن کلن ایران تو که بغیر از آیان بلوچی تو که یه افرادی که من هنو نام گفتند اشان کلن چه برخوردی که تو چه انتظاراتی هستتش و حالا چه جوابی یا چه برخوردی از طرف حاکمیت که جمهوری اسلامی ببیتن گفتش واجه رحیم شما را تقریبا گوشک بیتن که نیم ساعت یه موضوعات سر هستند و هر جا هم اگر نیاز ببیته هم دیگه جز پرسی هم من شما را پیدا کنونی ولی کلن ما شما نیم ساعت یه موضوع سر گپ بکنید تا بعدی ما شما بریم ادامه موضوعی که واجه ها اگر جستی هستنش کنن تو ما شما دیوانه همچون پیسترگین دابا دیما بریم منتوار ما گوشتارو کنیم شما گپ کنیم منتوار سید جان من ببخشید قدم سلام عرض کنم دورین دیوان نندوکانا و منت گرن ششیک برحال وقت لگن تو چیشین دیوانم بحر زورند حالا یا شاید به خاطر کنجکاوی یا شاید به خاطر انگیزه‌ان سیاسی که هستش گفتم بزنم برحال چی بوده ولی تأکیدی نکته مهمه که من به عنوان یک نفری که همه دوران دا به عنوان یک شاهد ویتنسی بود روی ویتی ساب کنم برداشتان و ویتی
چی باشن تی ایمپرشن ما برداشتی که من بودم زاویه دیدی که من وقت مثلا دیسته که منی ذهنم منطقه خب طبعا یه دیگه محلوکانی هم برداشتنش هم دیگر بود مسلما ولی لطفا بگوشن که چیزانی که من شگوشن ایدام به حساب مطلق نباید هلک من به دلیلشی که ایشا یک فردی تجربه یانه یک فردی خاطره یانه که شعاوز احوال ذهنی تی منطقه و برای همراه بوده که گذنده منیگه و نلتون بگوشن که مثلا چون 40 سال تقریبا 41 سال گوسته بشم کمرنگ بوده حالتا نام مامان مسلما من بیایال کرده که بلی اوج وقایی که پیش یحتگند طبیعی که ایشان منی ذهنی که هستن دار نبوده که همراه هم گومنشن اول اجازه بده بلوان به این شکل شروع بکنن که انقلاب بود هرچی که پیشید گفانی تا هم موتی رازش ما رو گوشتن که متاسفانه آمادگی ما مردم بلوچ را نیستن و حتی ما بخش روشنفکران بلوچ هم آمادگی نیستن. حالا اگر یه دیگه اقشار مختلف در نظر بگیرید که به قول فارسان جای خود دارن با توجه به محدودیت هایی که بوده از نظر آگاهی رسانی بوده و ایشان که واقعا یک نوع شاکیت یک نوع اصلا غافلگیرانه عملی بوده که دیشی برای بسیاری از مردم که حتی من همه رندین من مطرح که حتی بلوچستانی تاها حدود 2 هفته بعد از اینکه انقلاب بوده که هنگت هم مردم ایران شهری تاها تودای مردم خب مسلما یک تعدادی به عنوان پیشروش بوده که تنفانه یک کارش کو بعد از دست داره که عکس شاه در خیابانان شعار شده حالا چه سراوان بلوتن بگوشن یا چه ایران شهر بلوتن بگوشن و به میشه که جان مختلف دیگه یعنی ایشی که آمادگی نیستن. اما مسئله خیلی خوبی که در دوران هست همچون که من پیسرم عرض کنم برای یک مدت طولانی حداقل 3 ماه طولانی نه حداقل 2-3 ماه تا یا 3-4 ماه تا آزادی مطبوعات آزادی رسانه ها هست و در نتیجه هر کس بودی خبران آزاد و راحت کردند. به همین دلیل همین نوع فضای آزادی در واقع دورانی که شاپور بختیار یا حتی قدرت به دست گرفته و با توجه بیشی که شاه آوردی که قرار هستم که در بیچه ایرانه گوشتی که برای من زندانیان آزاد کنم که آزادی کردم و ساواک هم منحل کرده. به همین دلیل آزادی حس کنگه بود هستند گنده که مثلا اولین بار پس از ایشی که بلوچستان بحریچه ایران کنگ بوده از 1928 بعد اولین بار این گنده یک تشکل سیاسی شکل گرفت به نام سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان ایران شهری تا که عمدتاً در واقع همه بخش از یعنی بنیانگذاران همه بخشی از روشنفکران هستند که یا به شکل کارمندان دولتی هستند یا به هر حال ته دانشگاه ها مشغول درسوانه هستند و نه تنها سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان حدود 1 ماه و اندی قبل از انقلاب بهمن شکل گرفت و یواش یواش شروع که به اصلاحات جاده و شاه بلکه پس از انقلاب هم که بود دانشگاه مثلا بلوچستانی تا دانشجویان بلوچ بودند با همدیگه به هر حال توانتش یک سری حرکت انجام بدهند و مثلا خانه بلوچ شکل گرفت. این خانه بلوچ تا عمدتاً دانشجویان بلوچ هستند به اضافه دانشجویان غیر بلوچی که دفاعش کو از حقوق مردم بلوچ که خانه بلوچ تا اصلاح هست و عمدتاً من تا جایی که من یادم ابتدای کار این خانه دانشجویان بلوچ که ظاهراً تا شکل گرفت عمدتاً به اصطلاح آوردی تشکلات سرتاسری مطرح سازمان صدای خلق به اضافه مجاهدین تشکلات دیگه بعداً پس از انقلاب در واقع شکل گرفتن ولی عمدتاً همان به همین دلیل خانه بلوچ در ابتدا زاهدانی تاها عمدتاً دست دانشجویانی است که گرایشات به اصطلاح فکریش به سمت سازمان چریکای صدای خلق و عمدتاً هم به همین خاطر که برابری حقوقش و تمام مردمان لوته حتی آیانی که هویت‌های مختلف به قول معروف قومی ملی شانش هم هستند که شعار حق تن سرنوشت دهیگتن یعنی این نوع شعاران هستند که باعث بوده که گرایشات به سمت تشکل گیشتر ببینیم
و با وجود ایشی که فضا و جو جامعه بلوچستان تا یک فضا و جو مذهبی است که اهل سنت او در حالت غالبیتش هست، مجاهدین خلق او در به اصطلاح انتظاری که هست به شکل مورد چی قرار نگرفت، به اصطلاح مورد استقبال قرار نگرفت. نه اینکه نیست، هست منتها بسیار بسیار محدود هستند روشنفکران بلوچی که رفتن گو سازمان مجاهدین خلق. ولی این بخشی که به عنوان به اصطلاح چپ مطرح هستند قبل از انقلاب و در دوران انقلاب هم شکلش گفت یک شکلانی نامانش هم برای انچگاه که اول گنده مثلا سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان که در واقع به شکل یک جبهه مانند تفکرات مختلفی که روشنفکران بلوچ هستند با این وجود مثلا تفاوت‌های فکری سیاسیش آغاز بود که ببیتش، ولی سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان به عنوان یک تشکلی که بتواند به مسائل بلوچ و جامعه بلوچستان توجه بکن، دقت بکن، پچیک باورش شد که هیچ کسی بهتر از روشنفکران بلوچ و ظرفیت یا جایگاه لمس و درک مشکلات بلوچستانش نیست و خوشبختانه به هر حال شکل گرفت که از اون که یه تشکلات دیگه هم شکل گرفت و همزمان و ایشی هم ببخشید من جسته گویخته برکنم بخواهد یک ذهنی تا شاید یا یکن تو یه دفعه گنده باشن و من ممنون باستیج اگر بتونه برگردن من پده به همه جاگهی که خط باید برو. در این دوران که مقدار برگرد به پاسخ همین سوال شما همچون مرز کد ایشی یک شاکی بود برای تمام مردمان بلوچستان و تمام به اصطلاح توانه بگوشه ملیت های دیگه که البته ملیت های مثل کردان گنده آمادگیش هستند با توجه به وجود حزب دموکرات کردستان و در همه دوران مثلا کاملت شکل گرفتگیشان خب بوده، اصلا یک جو دیگری است، اصلا یک شکل دیگری است بوده. واقعا در میان این دیگه ملیت هم دیگه خیلی دیگه اقوام دیگه هر چیزی نامی بیلی میشه خیلی انعکاسی و تلاش برای بهره برداری از آن موقع کمتر است. همین موقع که ما گندین تا بلوچستان با توجه بیشی که در صورت انقلاب شکل گرفت، ولی مثلا گندین تا اسفند ماه حدود مثلا 2 هفته 3 هفته بعدشان حزب اتحاد المسلمین شکل گرفت توسط بخش یا تعدادی از رهبران مذهبی همان موقعان که من فکر کنم پیش بینی برداشتم، فکر کنم مولوی عبدالعزیز صاحب هم هو در ابتدا همین تشکل که هستند و حتی بعد از تقریبا 1 سال بعدی که حزب اتحاد المسلمین به یک شکلی بالاخره کنار کشک بود، به یک شکلی بی‌عمل بودشان، یک تلاش دیگه هم بود همودا مخصوصا تحریتها یک دیگه حزب پیم کنک بود به نام حزب وحدت اسلامی و اگر درست خیال بکن نامی واقعا که من دقیقه خیال کنم به دلیلشی که یک بری منواتش هم لطفش کرده و اعتمادش هستد و منش هم لوتاین تو برد بود دیوانی تا که این دیوان اتفاقا سوراپی تا مرحوم قادری دوارد تعدادی از مولوی صاحبان تن که البته یکی از مولوی صاحبان مولوی مرحوم دامونی صاحبت من یادم یه دیگه مولویان دیگه برای چون در قید حیات اجازه بده به نامش نگرم یا مثلا یک دیگه از کسانی هم که همراه هست برای غیر مذهبی هم یعنی مولوی نه حتما منظورم مرحوم حسین پادت که شهدراج نندوکیت که محرباب آیم تایی چیستیران واقعا تمام توان بتیش که نهایتا هم برای زیر شکنجه جمهوری اسلامی هم به یک شکلی همانند مولوی دامونی صاحب بعدم فوت کرد و فدا بود رفت که با همدیگه داشت این پنج فکر که ما را لازم در یک تشکل اسلامی سیاسی پین بکنیم که به هر حال همچون که دقیقا شانی که دارم گوشنش من یادم دقیقا به همه شکلی که شما جوانان و روشنفکران الان مثلا تایی تشکل سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان و نظانم همه موقعا شکل گیریان بامیستار هم داشت مطرح بودن تقریبا مطرح هستن به اضافه مثلا از بخش آدگر چپان هواداران سازمان پیکار هم داشت شکل گرفت به همین شکل و مجاهدین هم یک تعدادی هستند که من 1-2 نفر جایی از تمام موقع
منش موقعی که لوتاین دقیقا همین مثلش مطرح کد که شما کمک لوتی. من دقیقا به جواب شد در این حال بخشی از ما مولویانی که بوده هستن و هست همراه هستند شاه مولوی عبدالله روانبود صاحب هم هست که خدای رحمت کنه. به هر حال هم به یک شکل دیگه به هر حال فدای همه تبعیضات بود و یک جای دیگه هستن شهید بود تا یک تصادفش هم من سواب بزرگتر آن بودشم. گپش ایشید که ما لوتی شما با توجه به شناختی که ما را از شما هستین، شما همین قشت روشنفکر بلوچی که هستین تو شام و الان و تا تشکیلاتانی مثل تنظیماتانی که تعیین کرده ما را یه مقدار کمک بکنیم ما لوتی کار انجام دیم و چی لوتی بکنیم گوره همین مسئله که مطرح کن من گوشت که والا با توجه بیشی که شما در ارتباط با یک تشکل مذهبی داره حرکت کمی فکر نکنید که مثلا سازمان مجاهدین خلق طرفداران بلوچ شما رو راحت‌تر کمک بکنه و شما اگر لوتی من کسانی رو جا یارم و تو رو معرفیشون بکنم و شما آدمای قابل اعتمادی هم هستن که جوابش شد که نه ما را اعتماد به شما بیشتر هستیم تا سازمان مجاهدین خلق بشه. برحال از چیزی که ما را هستد ما مطرح کو گوشتن چون کار داره شکل گفت مطرح بود و تعداد از افراد آیانش هم گفت بعدا که اتفاقات کپتن سال 10-60 آیانش هم گفت بازینی برای زندان کردن چون از جمله از همه مولوی صاحب هم برای الان یک حالتی که هستن بشن مولوی نظر محمد صاحب همراه بشن کار ندارم. البته یک چیزی هردی اصلا هدف تشکیل چه احزاب مذهبی به نام حالا حزب اتحاد مسلمین یا اما حزب وحدت اسلامی چیه در بلوچستان به چه علت شنی دیدگاه چیه که لوتتش بعد از انقلاب پده یه احزاب مذهبی تشکیل بده به حزب اتحاد مسلمین وحدت اسلامی اسلام مسلمی اتحاد مسلم من دیگه قاطی کنگان شد که چون ظاهرا شکل گرفته من از احوا و محتوای دقیقا در جریان نکنم اما فراموش مکنیم که یک دوران انقلابیه در نتیجه هر قشری تحقیق ریشیت که به یک شکلی یک جایگاهی بیبیتی تحقیق به اصلاح دیگرانی که بین دولت مرکزی بیت و برای در قسمتان مختلفشان اما در ارتباط با و ضمناً هم در ارتباط با رفراندوم هم که بود آن موقع حزب اتحاد المسلمین هستد و ما را ارتباط هم هستد گوشانی که مثلا ایران شهر تا هستند گپی نجات گوه هم بگره چی بکنیم شد و خیلی هم اتفاقا از اطلاعاتی که مثلا به ماهایی که دنبال ما هستن که ما رو به شکلان به اصلاح حس فیزیکی بکنم بگرم فراهم کنم اتفاقا ما از کانال همین مولوی صاحبان هم میگیره ما رو گوشتن بردنش مثلا تا فرمانداری دیوان شگفت اینگرانگل و برای بودن چند میشه که به یک لیستان سیاهی که دقیقا یک لیست سیاهی منش هم داد کپش در ارتباط با حزب وحدت اسلامی که منی گوشه و اگر نامی من اشتباه گوشه که امیدوارم که واجه قادری شده اصلاح کرد چون به هر حال مطمئنا یک سری خاطرات آیم هستن شما دورانشان به طور مشخص گپش ایشیت که دقیقا عین همین شبیه همین حرکتی که همین روشن فکران مذهبی بلوچ هستیم که ضمن که به دنبال به اصطلاح رفع تبعیضات کلا مذهبی هستند بلکه به دنبال رفع تبعیضات ملی هم هستند توشان یک همچنین چارچوب فکریش داشت مطرح کن یعنی به طور مشخص رفع تبعیضات منتها خب آیا با توجه با تفکری هستش به آن روایتند و خب یک بخشی دیگه که او هم دیگه مطرح هم یه شکل اما یعنی یک نوع مشروع باشه یعنی یک نوع همبستگی تقریبا بین فعالین مذهبی در ابتدای کارها و فعالین سیاسی غیر مذهبی هستند بچه که مسئله مشترکی هر دو کنانش حقوق دموکراتیک است حالا چه حقوق دموکراتیک انسانی به یا حقوق اما دموکراتیک ملیش که بیتنتشن شما مشترک این مسائل سرا کشان با هم دیگه اختلاف آنچنانی نیست اما یک نکته که خیلی مهمه و دقت کنید لوتی ایشیه که متاسفانه از اما ابتدای کار این بخش اشانی که در بلوچستان به هر حال به عنوان ذوب شدگان ولایت مداران مطرح اشان کلی اطلاعات غلط
فقط به خاطر که بلوط وطن رو شیرین بکنه و فقط به خاطر که بلوط قدرت به دست بگیره به دسته آقای واجه خمینی هم منتقل کنگتن به این شکل که بلوچستان قرار است که تبدیل ببیتن به مرکز یا به اصطلاح مرز یا به هر مکان حمله کنک به جمهوری اسلامی و جمهوری جنگ پروژه در یک وحشتی تاشان وجود داشته و اتفاقا چی خیلی مهم دقت کنک بی که همین الان هم کسانی هستن که خاطرات آن دوران وطا دارن گوشن که زاهدان بودن و ایشی سخت مهمه که من یک شاهد زنده ای که در واقع باز دور نیست یعنی مناطقی تا هست نوشتم مطرحی که اندکی قبل از ایدگاه زاهدان کشتاری که ایدگاه زاهدان تا بود قبل از آیی تو نبگوشی حول حوش اسفند ماه این موقعانی که آقای بنی صدر و آقای تیمسار مدنی و به اضافه 2-3 نفر دیگه که من دقیقا نامانش بیایالان چون برحال من تلفنی برکرد دگندشم و قرار دم که این واضح بودی خاطراتنم بنویسید و پخشش بکن که خوشبختانه با این تشویقاتی که دیم آدم بودن که حتما این کارا میکنه و شم که بنی صدر و مدنی که مشخصا من نامان یاد آدگرار ما باید بروید نطان بچاره تایال که فکر کنه آقا حادثه جوادی به نظر تا جایک من یادی اشا یحتند و مولوی عبدالعزیز صاحبارش دیست و گوشتش که ما لوتیم بگوشیم که یک طرح بسیار خطرناکی در ارتباط بلوچستان پیش یایگه مبنی برشی که به عنوان مرکز ضد انقلاب برای فروشده جمهوری اسلامی به همین دلیل جمهوری اسلامی و تمام توان هشته که هر آنچه که از دست برسیتن در ارتباط به بلوچستان برای به همجنگ حالا هر چی که ببینید انجام دیگه لذا لازم است که شما باید یک کاری بکنید که این جذب بفروشید بودن در نتیجه یک شکل تشویق کنگتن یا تشویقش کد مولوی عبدالعزیز صاحباره که همراه ببینید بیایید بروید بیعت بکنید با آقای خمینی چرا خود دقت کنید دلیلی که من دارشان عرض کنم به خاطر این که چطورکا بعد از اتفاقاتی که کردن برحال رفتند آیا بودن چه اتفاقاتی که حالا شاده که زبرت بی برحال خیال که یک سری خاطراتی که ای واجه گومن گوشتن تویشان که حتما نویزندش رو پخش کنن تویشان که نهایتاً آن چیزی که انتظارش بودتگش برگردن تو بیانات و مثلا یک نقطه خیلی مهمی که من ذهنی تا وشنشتشم این واجه گوشت است که ما مولا عبدالعزیز صاحب را گوشت که شما مردمان انتظار هستین که شما همانند شیخ یزیدین حسینی در کردستان ببینید و ما را بلوچان الان دارن شغام جنن مثل ایدگه ملیتان ایدگه قومیتان که پچی در مقابل جمهوری اسلامی مثلا آتم که کردستان تا هست ما را نیستیم کشم و جالبه واجه باشید که این واجهی که مثل یک خاطراتانی تو گومن کسته کرد گوشتن دید باشید که اتفاقا جالبه ما موقع کمیه برکم مولا عبدالعزیز صاحب گوشت که بلجم به اگر چنانچه بلوچستانی محلوک مثل کردستانی محلوک ببا منم شیخ یزیدین حسینی با فقط جالبه تا من جالبه این خبر وارن پیش کشم و زمانی هم که روند او دان خمینی گندگان برال خمینی هم یک برال موقع که نشته همانی پانگیت همانی اتاقت بود موقع که نندن که عبر کنن تشان گپانی که بود آنان که جنان تشان بینه خمینی موقعی گپانی که جنان تشان بعد گویا برال مورد حمایت این گروه حالا 10-15 نفری و هرچین کروان بودن نبید و به یک شکلانی مولا عبدالعزیز صاحب گویا یک نوع مخالفت پیش دارید که حتی ضبط کنگ خبران و پخش کنگش از مثل تلویزیونشان قطع کنه و نهایتا برحال دیگه همانی که برگردن شده و آیان حالا بگذاریم که توانتش برحال یک استاندار بلیو چرا دکتر ناروی رازت کرتش رئیس دانشگاه بلوچستان هم با آقای دکتر گمشدزیش کرتش و برحال یکی 2-3 تا پست های دیگری که هست انجامش دادن چه اما زندگی که پس از اتفاق ایدگاه زاهدان کرد اتفاقی کرد به شکل که آن نوع دشمنی که بین روشنفکران موقع بلوچ و مولویان موقع بلوچ در مناطق مختلف بید همچنین به شکل به قول معروف جن و بسم الله کنایین تا با توجه به بی‌تجربگانی که هم رهبران مذهبی هستند نه دانش سیاسی و نه تجربه سیاسی
و هم با توجه به بی تجربیانی که برای این بخش روشنفکران هستشان. این اختلافات تا جای دامن جنگ بودند که حرفای آنچنانی برای روشنفکران بلوچش مطرح که مثلا حتی بیمات بیگوار هستشان، ولیشان تمام در واقع تبلیغاتی هستند، تمام یک توطئه‌یان هستند که توسط جمهوری اسلامی و عوامل جمهوری اسلامی دامن جنگ بودند، برنامه ریزی شده. و بعد از اینکه به هر حال این اتفاقات افتادند که شست شروع بود و دستگیریان شروع بودند، خب باز این کسانی هم که اعدام کنک بودند شان متاسفانه طبق قوانینی که همه موقعا جمهوری اسلامی هستشان که اعدام هر کسی در هر منطقه باید توسط رهبران مذهبی همه منطقه هستندشان مورد به قول معروف حمایت قرار بدید، که متاسفانه این اتفاق هست. یعنی او دا امضاش کرد، بازی شیمولوی یا اعدام بازی اعدامانش امضا کردندشان، که حالا با توجه به شرایطی که دوران هست، نابزانتی از یک طرف، ترس و وحشتی که دلی تهش داره از طرف دیگه، رسیده به یک جاگاهی که جمهوری اسلامی خیلی خیلی راحت ایرادی که سال 60 بود، بسیار از جوانانی فهم مثلا صرف نانوایی وشتاته که نرمال گره که نان است بگرن گفتن تو بردندش بعدن که اعدامش کردن. از جمله مثلا یکی شاید من یادی شیخ محمد زیندین صرف نانواییش گفته، یا مثلا شهید اشکانش دقیقا همون سر محل کاری که حد پیشین تمول تا دفتر کار رفته گفتو برده که برای بعد اعدامش کنن و برای تعداد بسیار زیاد. من اتفاقا خیلی علاقه‌مند دارم با تفیز قبل از یک بیال بکنه داشت فکر کنه که یک سری نامانی که خیال کبتا از کسانی که همه موقعا برای اعدام کنک بوده نامانش بگیرم، فقط مورانشی که باشن که یعنی دورانی تا گوشتات محکم نیروی روشنفکر محکم گوشتاته. ولی خب متاسفانه جمهوری اسلامی خیلی راحت توانتی از اکثریت رهبران مذهبی موقع متاسفانه حد اکثر سوء استفاده بکنه. هستن افراد رهبران مذهبی همه موقع روحانیون همه موقع هستن که در مقابل جمهوری اسلامی گوشتاتن که جانش هم داد منتها انگشت شمار هستن 1 2 3 4 شکایت هم نه اکثریتشون. مثلا یا دوران شب من دیگه نامانی که حیال کپا نوشتن که برحال رحیم زرفیت کما ابتدای چون مسلحات برحال جتش یا بعدا بیداک زرفیت کما موقعا چون مسلحات در حین درگیری برحال جنگ بوده شد. سلیم کهرزی بورمان دانشجویت ته ایدگاه زاهدانی بسیار تظاهراتان جنگ بوده گد. امین نورایی دانش آموز واقعا 15-16 ساله که ته دورانی که با رهبری متاسفانه می رهبران مذهبی که خیلی نادانیش که واقعا موقع چون تحت تاثیر همین تبلیغات کاپتان یا برنامه ریزیانی کاپتان جمهوری اسلامی کنار شروعش تو کتابخانه‌ای که با چه مصیبتانی واقعا این روشنفکران بلوچ همه موقع شهران مختلف فهم کرد شروعش که با آتش سوزی یعنی کتابخانه سوزی متاسفانه که حتی قرآن ها سوختن. همین کتابخانه ها قرآن ها با تفسیرشون سوچک بودن. ولی خب زمانی که متاسفانه چی باشد دوست وقتی که نادان ببید و آشنایی ببیدن گرده وقت بیتی دسته وقت بیتی گردن وقت هم جان جنسشان. امین نورایی تحت تظاهرات دانش آموزانی که علیه همی کتاب سوزیان کناینک بوده دوشد که تحت روان برای رو ماشینش کشتش. بعد از برای دیگه به ترتیب من یاد نه ولی بسیار دیگه از جمله ابراهیم اشکانی، چراغ محمدی، عبدالرحیم رئیسی، خسرو مبارکی، شیخ محمد زریدینی، ارشد رحمانی، محمد گل ریگی، صادق نظیری با توجه که دانشجوی بسیار غیر بلوچست منتها چون شام متولد بلوچستان هستن و تارش بلوچه هم راه کرده و تارش بلوچ حساب کن که حتی صادق نظیری گوهار که یک کشه بلوچ هم ازدواج کرده گونی که همه در لندن متاسفانه فوتی کو هیچ وقت نوشتی من فارسی هم گوشی من چون متولد بلوچستان من بلوچی هم که حتی در جایی که مثلا این تفلکی رفت برای محل کاری که هستد نمایشگاه های نظام سوزن دوزیان بلوچی شانی چیه کردن پیشی بودن پیشان و به هر حال صمد حسین زی، آخردار سپاهی، دکتر صدیق دیدور، ناصر بامری، علی قمری، محمود هنری. اتفاقا محمود هنری همیشه که بانو فتحیه هنری کانادای تها
همین گروه هنری بلوچی به نام وحشام فکر کنم، وحشام باید بیبی، و همیشه لباس بلوچی و آهنگان بلوچی برال که هستن تمام کپی کن تو وانه تو باشه. در کل لوتان بگوشن که یک نوع سوء استفاده جمهوری اسلامی از ناآگاهی ما بلوچان همه موقع کد بچه که می تحقانی در با مشترکتن با هم دیگر و این مدتانی تا یک نکته که بسیار قابل اهمیته و بخصوص روشنفکران ملی مذهبی بلوچ باید دقت بکنن شیند که موقعا متاسفانه یک صف متقابل این جمهوری اسلامی بین روشنفکران مذهبی و بین روشنفکرانی که به هر حال ضمنی که احترامش به مذهب هست ولی ادعایش ایشیه که به هر حال می مسائل مذهبی اعلی اجازه بدید من می مسائل حقوق دموکراتیک و مسائل ملی بلوچستان باید ببا شی آوهدی حد اکثر استفاده به هر حال جمهوری اسلامی که لوچ کن کرتی و بسیاری از رهبران مذهبی دوران ما نگوشم پختا منطقه بسیاری واقعا کپتن تنید دامیته ها و به همین دلیل هم برای یه مقدار امتیازاتی که گفته شیشیت که دیگه جمهوری اسلامی جلوش برای فعالیت های مذهبی نگه که دو مسجد پیم کنک، مدرسه پیم کنک، یه دیوادیم کنک، تبلیغ جهات هشتندش درست تا زمانی کشی نقطه که بازم برگرد و بعدهایی ولی چون من لوتا نتیجه بگرم شایی مسئله ایشیت که موقعی که بخش مذهبی یا فعالین مذهبی بلوچستانی ها متوجه تبعیضات مذهبی کاملا علنی بودند و دیستش که اگر شاه زمانه اگر نتونتش مسجدی مثلا شهرهای بزرگ شیعه نشینی تا فهم بکنم پاور حتی جمهوری اسلامی هم که ادعای حکومت اسلامی از جمهوری اسلامی ندارن نتونه فهم بکنن چون برای آرام وقتی که متوجه تبعیضات بودن یواش یواش ویتی سپش تلاش کو که جدا بکنند و یک نوع قطبندی در مقابل جمهوری اسلامی ببینید. ایوانه که جمهوری اسلامی یک دفعه تسلیم گفت که در مقابل ایشان بوشتی، در مقابل تحرکات نیروهای مذهبی درون بلوچستان بوشتید و بیایال مکنیم آشما با توجه بیشی که بلوچستان از نظر اقتصادی، از نظر اجتماعی، از نظر فرهنگی عمدن عقب نگهدارک بوده پشتاش داشته بوده در نتیجه خیلی راحت است که مردم بلوچ مذهبی و غیر مذهبی متوجه تبعیضان بلن و بالاخره بگنده که جمهوری اسلامی چیه که ماهیتی چیه که بتونه صفا روشنتر بکنن. نو زمانی است که جمهوری اسلامی دورانی تها که مردمان برای نیروهای روشنفکر برای تارمار کنک بودن لحظه اعدام کنک و زندان کنک و برای بازین زیر شکنجه کشک بودن لحظه تیرباران کنک بودن بازینی که در رفتن داره و کفتن نود میدان یا فضا به قول معروف خالی بود کاملا یک طرفی فضا بودن. نو همین دورانی تا این که جمهوری اسلامی یک دفعه احساس خطر از سوی نیروهای مذهبی بلوچ در بلوچستان کرد و یا حتی به یک شکلی تا کردستان جاهای دیگر کرد. هرچند که تمام تلاشی بازم همشین که به یک شکل اختلافات در درون حتی خود ما نیروهای مذهبی هم دور بودن گندین که تلاش کنه جمهوری اسلامی که به نیروهای روشن فکر هم به یک شکلی مراجعه بکن هم در درون و هم در بیرون به این هدف که بتوان یک صفی در مقابل نیروهای مذهبی وجود بیاره که خوشبختانه نیروهای روشن فکر بلوچ درون و بیرون متوجه این نکته بود و پاسخش به جمهوری اسلامی نبود و به همین دلیل تا هنگت هم که هنگت هیچ نوع نفس کشی اجازه ندن به نیروهای روشن فکر غیر مذهبی. در مقابل وقتی که دیستش که شکستش واقع نتواند بین بلوچان نوهن و قوت با توجه به سوء استفاده ای که از ناگاهی دوران اول انقلابش که نتوانند حل بکنند چون ایشی بود که گنده یواش یواش شروعش کرد که بر علیه نیروهای به اصطلاح فعال مذهبی که به هر حال از حقوق دموکراتیک هم هستند خبرش کرد و گپش جاتشان تا جایی که بیایت برسی مروچی که گنده مثلا مروچی روچتا هستند بسیار از فعالین مذهبی در ارتباط با حقوق ملی و دموکراتیک مردم بلوچ ضمنی که به هر حال مسائل مذهبی و حقوق مذهبی و هم خواهان هستند چون مطرح کنند
و خوشبختانه یک نکته دیگری که هم خیلی قابل اهمیت مطرح کنه که حیال کفتم شده که بگوشانی اوایل انقلاب کلمه دموکراتیک عین دقیقا کلمه کمونیست که حتی یک زمانی میروتی یک کش عزیزان مولوی صاحب شماوتی جوسکوب که کمونیست معنی چیه که من جوسکوب پچی جوسته من کنه گوشی که شما کمونیست ما بابا ما مسلمان زاده ولی وقتی که شما کلمه کمونیست مطرح کنید کمونیست یک نوع فلسفه مبارزاتی در جهان مثلا نمونه‌ای که نظام مثال یا مثلا روسیه و شوروی فلان نشانه که و کل کشوران مسلمان هم هستن و آیوتی برداشت اشیاء که کمونیست کما یعنی خدا دقیقاً این کلمه‌ان به کار برده امیدوارم که یک زمانی بلکه تواران هم بهشت کن و خیال بکنی که کیت کما یعنی خدا چون من آیت یک ماشینی نشته که تک تانکا دوینم داشت رفته کما یعنی خدا نیست یعنی نیست و کمونیست یعنی خدا نیست اصلا بدون اینکه به عنوان یک چیه اجتماعی یک ساختار اجتماعی به صورت مطرح کنه ببین تحلیل میکشم در این حالی مثلا دموکراتیک هم به همین شکل و موقعی که ما وقتی که صحبت از کلمه ایشی که به هر حال مذهب براوتی سر جای وقتی بی کسی کار داری در نظر همچین حکومتانی مثل نظر روسیه و جهان دیگه و نه اگر تو شام اصلا تحضیرش نره به دلیلی که کل جامعه ایران وقتی در جامعه مذهبی ایران موقع همین مسئله شیعه که نه ما همین حکومت اسلامی لوتیم که نظرم حکومت بکن و اصول اسلام بیاری چی بکن ولی راسته الان به یک جاگاهی که چون همین حکومت های مذهبی آبروی مذهب و دینش برده یا هر ایدئولوژی دیگه فرق نکنه ما هم که ایدئولوژی تک حزبی که در اردوگاه سوسیالیست سابق بود به چه شکلی واقعا ایدئولوژیان زمانی هم اصلا بی اعتبار کرده رسه تا جایی پروشک بودن تو رفتن پیشنا یا نظام بی شکلانی فرض بکن چینا و نظر چیری دیگه در نظر بگیره چطور که به قول معروف بطور رفرم کو به یک شکلان دیگه و تفسیر یاد میشه اما خوشبختانه الان اکثریت فعالین مذهبی بلوچ یا جای دیگه ایران به این باور رسیدگه نباشون پهکانش اکثریتش خوشبختانه که دین و ایدئولوژی جدا ببید از حکومت از دولت چرا که افراد مذهبی و افراد غیر مذهبی به عنوان شهروندان همه جامعه که هستن توانن برای رئیس دولت بودن اما اگر قرار بی که یک ایدئولوژی خاصی مورد حمایت دولت ببی یا یک مذهب خاصی مورد حمایت دولت ببی همچنان بیته که همه وعدی هستن که چطور کاش کرد که چطور مسلمانان کشت به نام داعش یا نظام فرض افغانستان تا در نظر بگیره طالبان چطور کار کنه یا جمهوری اسلامی در نظر بگیره رحمش نیست هیچ کس چرا که فقط همه گروه خاص وقت بیچن مثل سلامت به واجرین پهلی لوٹم فقط یک چیز شیند که نه منتور بحث شیه هنو با یه گپ ترانی که شما کد حداقل در اول انقلاب بر اساس شرایط و تفکری که هست افراد مذهبی یا رهبران مذهبی بشک بی که کم و بیش موافق جمهوری اسلامی هستن حالا بر اساس تفکر ایدئولوژی که ما اول هستش حالا جمهوری اسلامی ها هم وقتی ماهیت واقعی پیش نداشتگد آیان لوتت که یک حکومت اسلامی بی و احکام اسلامی دیما ببارد که هنو خب شرایطی هم شما تعریف کد کوتاه در عد 2-3 دقیقه شما فقط اگر تونی نهایتی 5 دقیقه بیان بکنی آیا جایگاه خوانین بلوچ که در زمان شاه هستند در جامعه بلوچ ها خب پررنگتن بعد از انقلاب خوانین بلوچی تفکر برخورد دیدگاه با رفتارش نسبت به جمهوری اسلامی چیه و جمهوری اسلامی گویان چه برخوردی کد اشیا اگر شما کوتاه بگشی بعد از اشیا گروه ما شما سعی کنیم برمید برای تشکل احزابی که رنده خارج از کشور تشکیل بودن تو آیانی بارا هم ما شما کم و بیش بزانین که چطورکا بودتگن تو آیانی سرنوشت بر چه اساسی ما شد منتوار بون بفرمایید یا بسیار خوب ولید شاید ضرورت بیدی که من این نکته مطرح کنه اتفاقا اوایل انقلاب زمانی که رفراندوم قانون اساسی بود موقعی تا هم کردستانی تا و هم بلوچستانی تا نیروهای مذهبی و نیروهای
فعال سیاسی دموکراتیک تمامش به اتفاق همدیگه اتفاقا نیش و به رفراندوم قانون اساسی جمهوری اسلامی با توجه به شیک بوده دیگه کاملا مشخص بوده که قانون اساسی به تصویبش رسیده که یک قانون اساسی یک فرقه خاصی بگیریم که فقط مثلا 12 امامی زنتشم. یعنی افراد مذهبی بلوچ هم مخالف قانون اساسی تو؟ من حداقل یک نکته مطرح بکنم باشن در ایران شهر یا پهره که ما هستیم و دقیقاً جلوی فرمانداری ایران شهر نماینده حزب اتحاد المسلمین مولوی مصلح الدین صاحب امیدوارن که هنگه زندگ ببیده و مولوی نظر محمد شان این محلوکام تمام هم دانستن جلوی فرمانداری یک تظاهراتی بوده که ساکی توی جمع بوده و رفراندومی صندوق مندوقانش به هم جتگن بوده در بعضی از به اصطلاح مناطق مختلف که بعضی از هشکوتیشی البته که بعضی از مولیان نظر حتی مجبور بودن برای یک سری رای حتی غیر حقیقی هم که بوده مثل بریه چند تا این صندوقان که بالاخره جمهوری اسلامی فکر مکن که مذهبی هم مثلا په کلا هستن ولی من حداقل بوده خاطرش ایران شهر باید باشمشم ایشیت که وقتی که به اصطلاح این مسئله چوشکا بود فرمانده سپاه پاسداران مقررتی هشت یک هموده که شروع کن پا گپ جنک و اتفاقا به طور مشخص تخت فرمانداری ایران شهری واجهش داشت که گوشتش که شما فعلا مهمانی هم دا تا زمانی که مسئله تمام بیتوشان برای کسی مشکلی پیش میه و لطفا یک کس و لطفا یک پیامی هم دیم بده به مقرر سپاه که هیچ کس در نبید میه پایل که بعض وقتا مجبور شود بگوشم به دلیلش که پیش اتشن که اتفاقا بوده پیامی که فرمانده سپاه پاسداران نوشت دقیقا من و مولوی مصلح الدین صاحب گماشینی که منی دستات هشتن و رفتیم بوده جلوی سپاه پاسداران و این نامه این داد به پاسداران که به اصلاح کس در نبید و شیش نویتی پیامه آئی بحرال ما بلوچنگ مهمانی بودن و سالمت یارک رسینه منیدیم که بحرال بود منظورشی که حداقل این تجربه که من هستد بله آن موقع حتی بلوچان مذهبی هم بسیاری از رهبران مذهبی هم آن موقع مخالفت گویی رفراندوم قانون اساسی جمهوری اسلامی حالا ایشی که بعدی در انتخاباتی که بود در انتخابات به اصطلاح اولین دور مجلس که بود خب طبیعی تعداد رقابت بود مثلا ایران شهری تا احمد حسن رئیسی از طرف سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان به اصطلاح نماینده کنک بود چون خب مورد حمایت کلی از تشکلات دیگه هم قرار گرفت به شکل جمعی تا ایران شهر حد اکثر رأی یا منتها نتوانید نهایتا و به هر حال مولوی قمرالدین صاحب را و مولوی نظرمه صاحب را و یک نکته که باشه اتفاقا هم جالب این چون شما مسئله نقش به جایگاه قوانین مطرح کو همین موقع هم اتفاقا واجه میرلاشاری مدام بیالا ولی فعل بکنید بگوشانی که واجه رستم میرلاشاری واجه این پتک قاضی دادگستری است آیم کاندید بود اگر اتفاقا و ضمن که آی کاندید بود اگر منتها رستم میرلاشاری طرف احمد حسین رئیسی داشت تبلیغات خودشان که نهایتا که رسید اعلام بود که تمامش کردن و مولوی نظر محمد صاحبش برد بودن ولی مولوی نظر محمد صاحب هم موقعی که بودن رفت ما شد تمام اکثرا حداقل برجری هستیم که چطور که مورد شکنجه قرار گرفت به خاطر ابراز نظراتی کردن که و باوری بود که آزادی و تون دفاع بکرد حقوق اهل سنت موقعی که به اصطلاح جنگ ایدئولوژیک متاسفانه که نهایتا کلی مشکل فرش وجودی هست و همین دورانی تها که برای بار دوم به اصطلاح رایگیری کنک بود و مولوی نظر محمد صاحب برال اعلام کنک بود به عنوانشی که دیگه آیین برنده یک و تبریک گوشت به اصطلاح ما روشنفکران یا جوانان همان موقعی که هستی هم بودم که طرف سازمان دموکراتیک دقیقا جمله‌ای که هستی و من یادم امیدوارم که بهش کنم مهرانه من باید شما را و شما کلان با همده تبریک بگوشم که قوانین برنده نبود ایشی چی پیش دارید؟ ایشی لطفا چرا مطرح بکنم که با توجه به ایشی که دولت‌های مرکزگرا و تمامیت‌خواه ایران در دوران شاه
بهترین ابزاری که ودیش کرتگد برای پیشبرد سیاستان وقتش در وهله اول قوانین و سرداران قبایلی همه منطقه کم بدون شک. به همین دلیل هم تا آخرین لحظه هم نمایندگان پارلمان ها نه روشنفکران بلوچ بلکه قوانین تنفیذ بودن. همچون که همین دورت هم که این حکومت با توجه بیشک به هر حال یک نوع نگاه مذهبی روی مسائل حساسیتشان گندین که اولین نگاهی و تمام چیزی روی همشیت که آدمای مذهبی ها و کسانی که برای ولایت فقیهش مورد قبولشان به ولایت بیارن در مجموع لطفا شده بگوشن در مقابل جستی که شما کرتشان طبیعی است که قوانین بلوچستان همانند برای قوانین در جای دیگه ایران هم هست، مثلا لرستان در نظر بگیره یا بخش کردستان در نظر بگیره، خب یک شکلی در یک جایگاه منفی از دید جمهوری اسلامی قرار گرفته که چون همراهان و همکاران جمهوری اسلامی هستند. به همین دلیل اکثر اشانش در واقع لوتاین هستند که بلوچستانی که من فکر کنم تا جایی که من یادم البته شی ملی برداشته تنها کسی که توان که به اصطلاح یک رفت و در یک شکل تسلیم کنه که بله من هستم و تسلیم و نکار نیست، مرحوم خدای رحمت کنه حاجی کریم بخش سیدی است. من فکر کنم خیلی کسان در جریان هستند و حیالم کفند که حتی داستان تیمسار سپهرم تمامشان حیال شرکا بوتک و نبوتکشان که من وارد این بحث نبانشم چون داستان هم متفاوت در رابطه با تیمسار سپهرم و نقشی که حاجی کریم بخش داره بوتکشان. اما ته ایران شهر به طور مشخص بلوچستان باشه، خب طبیعی است که برای قوانین هم سعیش کو با هم دیگه و به یک شکلی هم با بخشی از رهبران مذهبی و روحانیون هم یک سری ارتباطات نزدیک بگیرن با هم دیگه و به یک شکلی در مقابل نیروهای روشنفکر روشتر و برعکس و یعنی دیگه طرفم به جای نیروهای روشنفکر هم آن به عنوان یک نیروی ارتجاعی یا برای به عنوان در مقابل اهداف دموکراسی است یک نوع تنشی وجودی هست. یکی از نکات بسیار مهمی که فقط مهم به عنوان تجربه مطرح کنند و برای مبارزین الان باید مورد دقت قرار بدهند ایشی که بچار همیشه دشمن به دنبال تنش گردید و سعی کن که تنش ایجاد بکن در میان مخصوصا فعالین و فرق نکنه این فعالین از کجا جناها از کجا جنبه ها بودن در وهله اول به معنی که بگن در مخالفین سیستم هم سعی کن تنش وجود بیاره. این تنش ها در واقع یک شکلانی هم از نظر تفکرات سیاسی که آوردی هستند، مثلا در مقابلشانی که به عنوان نیروهای روشنفکر هستند برای بحث‌های خیلی متفاوت و مختلفی جنگه بود هم از طرف مذهبیان و هم از طرف قوانین بایا و به همین شکل هم بخشی از روشنفکران هم متاسفانه با تجربگی ها انگار مثلا مبارزه اساسی بودتگد برای بعضی مبارزه اساسی بودتگد بین روشنفکران و قوانین، بین روشنفکران و نیروهای مذهبی و این همین مثلا چرا که ارزم کو وقتی که مردم با تیزبینی بلوتی بچاری باید متوجه ببید زمانی که ما خاطره مطرح که گوشک بود که آقای بنی صدر و آقای تیمسار مدنی که بعدا معروف به عنوان قصاب عربان اهواز که یحتاج بودن به اتفاق فکر کنه حادثه جوادیت هست فکر کنم یک کسی دیگر از برای مشان اگر نامه لازم به من نامه بعدا تونه درگیرانشان که وقتی که یحتاج همچین مسئله مطرح کنه که بلوچستان به عنوان یک به اصطلاح پایگاهی بر علیه انقلابی که جمهوری اسلامی اتفاق یافته و در مقابل آیه به اصطلاح نیروان تمام نیروهای بین المللی گلای شاید استفاده کنم چون طبیعی که جمهوری اسلامی نهایت تلاش وقت کنم که از کسان مختلفی که هستن سو استفاده بکنم و تنش وجود بیاریم. لذا قوانین هر یکی به یک شکلی در هر صورت سر جاهوتش نشته و یک مدت کوتاهی انتو که عرض نکو یک شاک اتفاق کن یک نوع به قول معروف حبکه است به درسته منصف پس از یک مدت کوتاه خوب عرض نکو یه بیده تصمیم برایم تسلیم پد یک بیده تصمیم که نروی از جمله یکی شاء بخشی که تصمیمش گفت که نروتند برایم شاء
میرلاشریان هستند که حاجی محمد خان میرلاشری به هر حال به عنوان یک کسان هستند که خوشبختانه هنگه در قید حیاتند و مطمئنا هنو شروع کرده و خاطرات و در مورد دادشاه باشه با توجه بیشی که واقعا حمد لندن تا بازین کسی تشویق کنه این کورتگه پیشان فحصی روشن فکران وقتی که اتفاقی و دردناک متاسفانه الان ما بلوچین اروپایی کشورانی تا پس از گذشت البته 30-40 سال نه اوایل چون نه اوایل خیلی نزدیک هم دیگه اندی ولی الان فرس پارتی های دیده یا سور عروسی بی هم دیگه گندن شام و خیلی وقتا همچی موقعی های سب موقعی که دیسته بسیاری از خاطراتانی کودکانتی گفتال بودیم دو سپورتی کردن چه تشویق این کرده که خوبش بینویشید و خوشبختانه به نظرید که شروع کرده ایشان ضبط کنگم پخشش کنگم چون خب هر کسی با یک نگاهی باید بچارتی رو بگوشید که غیر از آیی بعدی هم برحال گندگی که البته قرار بود که ضمن این شکل گیری احزاب مختلف وقتی به کراچی برسم به سازمان وحدت بلوچ و به اضافه درگیریانی که دقیقا دومی بحث همشین که احزابی که رنده خارج کشور تشکیل بند خب من مختصری چشکا بکنم در هر صورت با توجه بیشی که سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان تقریبا شبیه یک جبهه شکل گرفته ایران شهریه ها افرادی که از نظر تفکری متفاوت وش گرد دور هم جمع بودن تا این سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان و حول مسائل و معضلات اودن داشت کارش کرده ها دمیدی که برای هر کسی یک شکل هم بک‌گراند ذهنی که هستی آنگاه مشغولتن پیشا و جمهوری اسلامی هم که نتوانید تحمل بکنه این مسئله یک بالاخره جت و پروشتی و اتفاقا یک شاهکارانی که دوران سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان اتفاق و چند که محبوب بود ایشیت که جمهوری اسلامی تمام تلاش ایشیت از اما ابتدای کار که بلوچستان از آنچه که امکانات هست تخلیه بکن یکی از جاگاهانی که امکانات فراوان به اصلاح ساختمانی حداقل هست کنارک است که در دوران شاه مشغول ساختن امکانه 3 پایگاه هوایی زمینی دریایی هستند که بزرگترین پایگاه های هوایی زمینی دریایی در واقع منطقه خاورمیانه هستند که احتمالاً الان به عنوان یکی از پایگاهان بزرگترین باید بگیم آمریکا در واقع داشت جور کرده بودنشان درست تامی اوایل 58 یا اواسط 58 است من دقیقا یاد نمیاد متاسفانه تاریخا مگر اینکه برام با نوت‌موتانی که بودن مراجعه کنم تصمیمش گرفت که وسایلان از کنارک منتقل بکنم به طرف کرمان و به طرف مثلا جای دیگری که برای مورد علاقه همتش ببرندش همان بود و این همین اتفاقا در ارتباط با سطح پیشین هم اتفاق که خودشی چون زندگی به قول معروف شاهدی ویتنسی بودن آنی یک داستان خاصی برای که هستن بودن که چطور لورتش ببرن این وسایلان را اما همه مردمانی که پشت کافته گفتن تمودا و به طور مشخص مهندس اشکانی که برای نهایتا شهیدش که جمهوری اسلامی شدن که من هور که با هم دیگر بودن و با همراهی بسیار کسان دیگر که بودن هستن تحتیشین از جمله خدا رحمت که مولا عبدالله روان بود صاحب که روابط بسیار حسنه و نزدیک در واقع هستند بودن احترام بسیار متقابل ماها رو با هم دیگر هستند که او هم موفق نبودن ولی ولی کنارک یا تمام وسایلان زور تیاتندش برندش همان گفت که خوشبختانه در حین این که ای راه گوازه نگبه اشفای پیشین داریه من فکر کنم اشخان و تجک من یاد فکر کنم واجه عزیز دادیار که فعلا دادیار وقتی فامیلی بلوچ است واجه عزیز بلوچ آئی فکر کنم تا یک ماشین سوارم داری هم متوجه به این مسئله که ایران شهر وقتی که یاران تو بودن مردمان سهیه کنن دانش آموزان سهیه کنن چاول روان دفتر سازمان دموکراتیک و بعد بالاخره تمام ارتباطاتی که مردمان با راه بندان وجود یارد در ایران شهر و تظاهرات به شکل جمعی وادارش کرده که تریلیان که تمام بگردن پد براون به کنارک برسن و در این دورانی که داشت رفتن تو ایشا بنر یا نظام نام نشانانی که به سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان نام هست جتا تنظیمشن که بعدی برای مدت های این مسئله در کل بلوچستان هست مطرح کلا اوتون بگوشن که اگر چنانچه یک تشکل سیاسی در ارتباط با مردم بلوچستانی دردهای اجتماعی عمومی
نه فقط دردهای فکری، دردهای فکری برای به شکل مختلف راه حل باز هست درگیزه کنن، ولی نوع زندگی و برای ساختارهای اقتصادی زمینی که هست بودن انجام دهی مردم ایانا پشتیبانی کنن بدون در نظر گرفتن شان چه گوشندشان. یا به طور مشخص مثلا نمونه بلوت مطرح کنن شاه تشکلات سیاسی که بوده شکل گرفته پس از پشت پروش کنه سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان جمهوری اسلامی جت پروش و آیه دلیل کل هم که وجد دکتر رحمت الله حسین بورت متاسفانه ترورش کو که الان به عنوان یک واقعا اگر قرار بیست مثلا بگوش مثلا شهمیر زندگی نه یا نظام شهید زندگی یک ایشان همایی باید بیتن که سر چرخ نشته بخاطر که ترورش کو و کسی جز پاسداران هم نتن که ترورش کو اندکی قبل از انتخابات نمایندگی اولین دور مجلس جمهوری اسلامی در ایران تأسیس شد. نمونه گوشتم در پس از آیه برای پروش بود سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان و برای بعضی رفتم خیلی به شکل سازمانی آفته به نام بام استار به نام هواداران سازمان پیکار هستند که بعدا برای تشکلی به نام نبرد بلوچ هست. هنچه بام استار یک نشریه است ولی تشکل نام مثلا بام استار هلک بوتشا کسان مختلف برای بوده فعالیتش هستشا همین موقع هم به هر حال همه تشکلات دیگری که من گفت از نظر مذهبی وحدت حزب وحدت اسلامی هم در حال شکل گیریت متاسفانه زودش به قول معروف جمع کو جمهوری اسلامی و کلا لطفاً بگوشن که بعد از رفراندوم و بعد از انتخابات مجلس این موقع به بعد اینکه دیگه جمهوری اسلامی به شکل بسیار بسیار جدی بسیاری از رهبران مذهبی متاسفانه بلوچستان به یک شکلانی تشدد به سمت با عنوان برای امامهای جمعه و کارهای مختلفی که برای او تحت همین لواس انجام بدن تشان بیشتر تضاده همین موقع بعد از چیان به وجودی هستن و نهایتا همشی رو که ارزم که برای نیرو روشن فکرش دیگه قل و قم کرد و هر کس برای یک شکلان مختلفی گرک بازی بودن شرفتندشان منطقه پشکفتگی اینا برای یک مدتی تعداد 3-4 تا ای گروهان سیاسی مختلفی که هستن و به طور مشخص با برجستگی با میسترشان به عنوان نیروهای برای حفظ وطنش البته به عنوان نیروهای مسلح تحت کوهان بلوچستان گشتندشان و همین موقع است که با همراهی تشکلات مختلف دیگری که هستند شما مثلا آن موقع هم ارزم که از طرف راهکارگری هستند از طرف حتی تعدادی از سنگتان به اصطلاح پیکاری هستند حتی گوما مجاهد هم هستند و حتی اکثریت و غالبیت هم با بامیستایند جنبش آزادی خواهان بلوچ شکل گرفت تا بلوچستان کوهان تا و فانتش برای بیه مقدار زیادی همه موقعان هم تا شهرها مختلف دیمادیم اعلام موجودیت پخش بکنندشن و کار نداره نهایتا بالاخره شرایط طوری تنگی هستن که بحث مجبور بودن در بکپن شدن. سلامت به واجه ریم پا ادامه بحثا ما شما یک گوندی پوزه گیریم و وجد یک دو نفر تو یک پیشنهادی بکنم قبل از اینکه پوزه به قول معروف گیرک ببید تو ما شما برین دیما به نظر من اگر چنانچه گپ و تالانی که هستن در ادامه بحثا وقتی که تمام بودن بعد از آیی تماما هلک بی به جست و پرسش پاسخ چون اگر الان پرسش پاسخ شروع بیم فکر کنم نرسیم بهش. دقیقاً من همشی لطو باشم که حالا پس ما اگر ادامه بحث شروع بکنی شیند که تا هنوگا می بحث کلن یه موضوع بوده که بعد از انقلابات تشکیلات بلوچی که به صورت احزاب بودند حالا چه احزاب مذهبی ببید چه دموکراتیک ببید حالا چه گروه های چپ ببین در صورت ما هنچوش که شما گوشت و تعریف کد ادا بعد از قدرت گرگ اولیه جمهوری اسلامی آیان هم کلن که بین برک بودن و آنگو گارکنک بودن و افرادی که نفوذش هستند و فعالتن آیان هم یا جنگ بودند یا مجبور بودند ملکا و تیگا در ببن نو میواسه مهمترین چیزی همشیت که ما لوتت بزانیم که یه انقلاب بعد
مخصوصا همه دوین سین سالی تو که حداقل گوشک بیتن که جمهوری اسلامی حالا و تارا قدرتی آدابا نیست که شان بجن تو سرکوب بکن یا در هر صورت به خاطر جو سیاسی که هنگت پچت و لوٹتی که مردمانی ذهنیت ها اکثر بد مکند نسبت به وطی شرایطی که هستنی آزادی هشتگت. خب یه شرایطان بلوچا چطورکا کد و خب همچوش که گوشک بود خوشبختانه چوش که جای رگبی و بلوچا حداقلشین که آوردی از نظر تشکیلاتی با این که عوام آدم سوادی همه بگوشین نبوده ولی خب تشکیلاتی تونتگه و ترا چه از نظر تشکل مذهبی چه دموکراتیک یا هر نوع دیگه و ترا سازمان یافته بکنند و حتی کاندیدی به عنوانشی که بروت نماینده مجلس ببیته هم معرفی بکنه. خب شیسکی مزنی گپی که شرایطی توکا بلوچان یه دبا و ترا بلوچان سازمان یافته بکنه بر اساس ما تشکلات حزبی بلوچان نماینده معرفی بکنه به عنوان کاندید آنگو معرفی بکنه که نماینده ببید. خب ایشی پیش داریدن که همه بردین وحدی توکا کمی وحدی توکا بلوچا تونت و ترا سازمان یافته بکن و آوتی حق و حقوقی دنبا ببید. خب جمهوری اسلامی در صورت نلوتت افراد روشنفکر دیما بیان آیانی کنچو شما گوشت که مذهبی دیما یارتنتی و متاسفانه سو استفاده هایی که بود و روشنفکر هم جنگ بودن تو بازینی آنگو کشک بود تو بازینی در بودن. نو اگر بیت کوتاه در حالا 10 دقیقه تا ربع ساعت شما بگشید که بعد از آیه دیگه ما شما کلن رین جست پرسان که مطمئنم بازی جستی ادا هست که یه دیوانی نندوکان ادا هستن تو لطفا جست بکنن تو بزانه و حتما هم یه بحث دیما رو تو طول کشید. ولی خب رندا که مجبور بود که شما افراد روشن فکر حالا در هر صورت چانگو در بیایند کراچیا بروند رندا بیایند که اروپا یا دیگه جا دنیایگاه احزاب سیاسی پدا تشکیل دهک بودن مثل راج زرنبش یا احزاب دیگری که حالا هستند یا شما باید بهتر زانی آیا با چه هدفی تشکیل بودن و کجا تشکیل بودن. ایشان باره کوتاه فقط در حدشی که ما بزانیم چطور که بودگند و تا هنوگا موضوعاتی که لازمه بیان بکنی که بعد از آیه گره ما شما جز پرسان کنیم و اگر نیاز ببیتیم ما شما تونی یک جلسه دیگر بگیرین خاص فقط احزابی که دنچه بلوچستان ها ارد بودتگند و تا هنو هم که ما شما گندگیم بازی احزاب بلوچی هستند فعالیت کنگن حالا چه با سیاست های مختلفی که هستنش با سیاست فدرالیسم ببیتن یا استقلال طلبی ببید در صورت پهکان دنبال حق حاکمیت ملی مردم بلوچن این باره ما شما گره رنده گشتر گپ کنیم فقط هنو لطم کوتاه اشاره کنک ببی که تا می چاروکان و گشتاروکان بزانند که یه تشکیلات آنگو بند کنک نبودتگن تو دننا هم آغاز به کار کتاوتی. مهربانی ما گشتارو که خب برای من بهترم از کد شان نگاه منن و خیلی خوبی بود اگر چنانچه شما موفق ببینید کسانی دیگر هم در بگیجی که برای آن از نگاه وقت از دید وقتش هم همین بخشان مطرح بکنم برای هر نگاه یک مسئله مطرح کنه بی توان بالاخره یک درس یک تجربه منتقل کنه به شما جوانان به نسل‌های بعدی و بعدی. من بر اساس اون دیدگاه شده دارم مطرح کنم برای بعد از اینکه دیگه چاره نه من جزشی که بخشی که توانتگتش دستگیر مبند و وطر حفظ بکنن شان نهایتا مجبورتن در بکفش ایران و بلوچستان کلن که عمدتاً بلوچانی به قول معروف آبسر کراچی است با توجه بیشی که برای بلوچستان اما مرزی است که بلوچان هنگت هم قابل قبولش نه اینکه یک مرز برای امپریالیست ساخته و دشمنانی بود که بلوچ چندی جا خورده. من 1982
زندان بیان کرده که تبدیلات شما انجام بده. 1982 کراچی ما بالاخره رفت و تر سر که موقعی که من رفتن و تر رسیم بودن. خب قبلا هستن تعداد کسی دیگری هم از فعالین سیاسی بلوچ که پیسر فعالتن که برای اعتقاد نتیم بوشن. اولی کاری که بوده بود شکل گیری شیعت که و تر در بگیجن تو منظم بکنن و پس از منظم بود من یاد یک بامیستر به شکل بامیستر و تر برای هنگتم فعال دیست و سازماندهی به این شکل جنبش آزادی خان بامیستر که به صورت کراچی و تر سازماندهی بکنن تو چه کسی باور نمیکنه برای جمهوری اسلامی 40 سال بمانی فقط که جوستکوب و باشه خدا بزن سالی 2 سالی همچه که همین ما همین گفت نه انشاء ولی همه واقعا برنامه شمشیت بمانند و به مبارزه ادامه بدن به شکل‌های مختلف و از اون که برای بهتر اولین تشکلیت که بودن لورتی این اعلام موجودیت بکن و در حین همین سازماندهی و تشبودن اتفاقا در میان فعالین سیاسی که بعد از پروش بود سازمان دموکراتیک مردم بلستان وجودی اعتقادشان و بعدم نهایتا کسان دیگه یعنی مردمانی که بوده هسته هر یک سعی کرده که به سمت گرایشات فکری که به جریان سرتاسری به قول معروف یک شکلی وابسته بنتوشا برسیدن شاه برجسته ترین همین بامیستر است که مثل از تشکل سازمان شرکت رای خلق اقلیت پشتیبانی کنه اکثریت از اقلیت و همین موقع هم یک تعدادش از سنگتان بلوچی که تا بامیستر تا هست شاه تأکیدش ضمنی که برحال بامیستر جنبش آزادی خان بلوچ فهم کرده ولی مجموعه منظور از چپان بلوچی که بوده هستن تا همه حرکتی که آن گذر هستن شاه ولی تعدادی از سنگتان بلوچی که هورتن گو سازمان چریکای خدای خلقی تشکل سیاسی بامیستر روی تو شاه تصمیمش کرد که نه ما لوتی بلوچ را جنبش بجوریم با توجه به اینکه که برحال یک نوع بکگراند یا پیش زمینی هم در ارتباط با شهید رحیم زادکویی و مرحوم یار احمد بیوطن که همود کراچی هست اتفاقا محمد بورانزین که همود کراچی هستن و نهایتا بعدش هم بالاخره شهید دیوار هم یه همود بودن چا این بخش در کپته و بلوچ رادی زنبشش جور کن که متاسفانه همیشه همچین به جای که به قول معروف یک نوع همگیری یا یک نوع به حرکت موازات همدیگری ببینی یک نوع تنش و چالش انگار بین جنبش آزادی خان بلوچ والایان و نظام بامیستر والایان و این سنگتانی که بنام رازرومش هستن پیش یختشان که کلدار مریض برای به همین شکل دام ودی کنان است. در این حال همین موقع هم تشکلات دیگری هم شکل که از جمله ما حالا دقیقا نامان شد امیدوارم درستش باشم که فکر کنم سازمان مجاهدین بلوچستان اگه حیال بکنم درست یا سازمان رزمندگان بلوچستان که منظور این تشکلیت که حاجی میرلاشاری در واقع مسئولت بوده هست شیطان و یک حرکت دیگه هم به هر حال توسط میر مولداچ هم داشته که فکر کنم وحدت بلوچ سازمان وحدت بلوچ که ایشان در واقع به یک شکلی یک نوع نمایندگی از بخش اپوزیسیون مرکزش داشت اجرای بودم نه ایشی که به اصطلاح در ارتباط با یک نام تشکل چی ببند به دلیل ایشی که کمک هایی که از طرف برحال حالا دار دسته سلطنت طلبان بلوتن باشن یا برحال از طرف صدام حسین داشت مطرح کنه بود شان خب شان یک سری امکانات رسیدگت امکانات دیگه بودن و شان شکل گرفتن که حتی متاسفانه باعث یک سری تنش‌ها در درون و تشنبو و حتی ما شما شاهد هم هستیم که هم میر مولدات صاحب برحال جنگ بود و هم امان مبارکی هم جنگ بود شان که شان تمام در جریان هستیم شان یعنی یک نوع رقابت هایی که سر همین مسئله متاسفانه عمدتاً امکانات در میان آیان وجودی اعتقاد ایپنوکا پیشیاتشان و در این حال در این بخشی هم که امکانات نیست فقط به اصطلاح فکرش روتش هستشان هم
همین دو تا تشکل هستند با مثال ازشن. و در این حال یک تشکل دیگه هم که اتفاقا کراچی شکل گرفت که بیشتر و عمدتاً یک تشکل مثلیت و در درون وقتش یک شکلی مثل بیشتر مطالعاتی شانت به نام یاران فاضل شکل گرفت که مجموعه سنگتان خط سه یا به قول معروف خط پیکار بلوچستان شکل گرفت ورا که خوشبختانه اتفاقا همین تشکل بعد از اینکه در کفتن یحتن اروپای کشوران تا حالا نامیش و نیارد اینگو ولی اینگو بلوچ پاتریوتی دیوانشان تشکیل داد که برای دوستا کتابی هم هست چونتش چاپ کنن چون فعلا هم اتفاقا خیلی هم دنبال این کتابا هستن که برای بخشی از تاریخ بلوچستان هست. ولی حرکت های دیگه یعنی تشکلات سیاسی دیگری اون در کراچی که هستی شکل نگرفت تا جایی که من یادم هم شاهدم مثلا این برحال اگر یک کسی دیگه شانی که نشتگن خاطرش هستن تو اونم برحال گپ بکنن تو مطرح بکنن این چیزا رو بگوشن توشن. من نمیدونم آیا کفایت کن تا همدن در ارتباط به این قضیه یا اینکه من ادامه بدم بیام به این کشور اروپایی شد. نه سلامت به. البته خب کشور اروپایی ها خب تشکلاتی که ادا تشکیل بودتگند و هنو هستند. منی حالا ما شما در مورد کشور اروپایی ها که تشکلاتی تشکیل بودتگند و تا هنو گردی ما شدتگند ما شما تونه ایشی باره رنده گپ بکنی پرچه که یه تشکلات هنگت هستند و فعالند و ما شما ایشی باره یک برنامه جدا منی حالا ببید که تشکلات در چه موضوعات کار کنگند و چطور که حداقلی مردم تونتن بچاری که اهداف تشکلات بر چه اساسن و چطور که بتونت مردم یک وجه مشترکی چه تشکلات در بگیجید که اشان آیا هورکنک ببند تو یک نقطه نظری ببید تگو هم دیگه رو مردم بچاری که اشان بر چه اساس یک اتحادی یا بر هر موضوع دیگری که می گوشتر رو کن آی باره علاقه ببیتین آین باره گره ما شما گشتر گپ کنیم. خب مشمه وقت هنو تقریبا گوشتر بی که نیم ساعت منطق و من نظر ما شما نیم ساعت بتونه و تی آرجو سپورسان و یدگه گپ و حبرانی که بیتین دا بکنه. من منتوارم تا شما وجه رحیم که شما و تی وقت هم دا هشتو یه مدت هنو شما بازین گپ بیکت. اوکی انو وجه شهریار نوشته که اوکی نه دقیقا گپ همشیه ولی خب اگر ما بهره دو بکنه مطمئنو اگر پا جست کنگا برسید که رنده پدا پا موضوعی پچ کنگا نبید چون وحده دیگه کلن باید بلیم پا جواب دیگا چون تجربه که پیسرگی دیوانه هستی دوینه حداقل ما گفتگت همی دابد چون یه دیگه نفرات که نوبت به وقت خبر کنگا برسید وقتا خبر باز بند و جست هم باز بند گره آودی وقت پدا نبید که کلن گپ کنگ ببید چون مشمه وقت هم محدودن 2 ساعت در صورت ما سعی کنیم بچاره دیم دیوانه برچه اساس بند حتما یه تغییرات هم دیگ بند. وجه شهریار شما دست چما دیوان اول برز کتا که نوبت شما وطی بکنید اولی و سک شهر رند که شما همیشه هست دیوان و بحثوری تو فعالی. من دست بندی کنم چه شما که وطی میکروفون پچ بکنید تو اگر جستی شما را هست بفرمایی اگر نظری چیزی هم هست در صورت ما گوشتارو که و طبق روالی که همیشه پیسرا هم شما رو بوده 4 دقیقه تونی وطی گپا بکنید گره نهایتی اگر چی بیته 5 دقیقه گره گشتر مبید من 4 دقیقه گره شما را گوشم میرو تو بفرما. من نتوانم سعید جان شکتونتی ما اول البته چی سلام عرض کنم خدمت دیوان امیدیم که درو واشو تیار ببیند و منتوارم چی واشین گپا ریم بندوییگا و عرضم به حضورت ما پرچیه و تی دست اولا چیز کده چونکه من رسان که توکا یک متنی وان در رابطه با خان و خوانین من نظر توکا بلوچستان سرزمین توکا معشوما
البته متن ساکشار لکتگا بل ما بلوٹا پلا وتی دیدگاه بیان بکنم که بلوچستان متعلق به تمام مردم بلوچ و غیر بلوچی فردای بلوچستان ما گوشگا متوجه. در حال حاضر بلوچستان چوی هنگی حکومت چیرا مایی در موردش گپ نجن، بله انگشت اشاره کنک به سمت یک مشخصی مردمی شیب سکی مزن طبعات هستی. قوانین اگر ما گوشی همه قشر پولدار من تعریفشین قشر پولدار انچو که ما شما سوئد توکا گندگی یا شما آلمان توکا ایتا جناه چپی هستن جناه راستی. جناه راست همه ما شما سرمایدار خب کسایی که سرمایدارن کسایی که از لحاظ مالی بلوٹا پشت پرده هستن و بلوٹا جامعه از لحاظ مالی سپورت بکنن. پس ما مخالف خان بیت نکنی، نه تنها مخالف خان مخالف هیچ کس بیت نکنی، چونکه ما وطار وقتی که طبقه روشنفکر زانی یک آدم روشنفکر گو هیچ کس مخالف نہیں. آدم روشنفکر سعی کنتی بعد دیالوگ همه کسایی که آیه مخالفان بیاری به سمت وقت ایشی اوشان سیاست ایشی اوشان سازماندهی کردن. منی گپ اولی همیشه ما میشه واسطه دستوتی برزا کتگا پیسرا و دیگه ایشی عرض کنم خدمت شما ایشین که انقلابا لاتی نکته دم یادداشت کتگا که عدم آگاهی چه کجا کہتے ہیں. یک که موردنج که واجه رحیم بندوی اشاره کتگا چونکه آگاهی نیست مردم و در ادامه صحبت رحیم بندوی من متوجه بیتا که گوشی که رنده مردم فهمه که آقا این نظام ایشی ایسا واحق دیگه واحقا، یعنی حد کشتیشی ایسا مخالفی 12 امامی فقط امات شیعان و مخالفی برای این قدیت رندات که بعد از مرگ سوراب و نوشدارو و دی فایده نیستی. این آگاهی چه کجا کہتے ہیں؟ این آگاهی چه همی پلتفرمی که ما شما گپیں این آگاهی چه هم دکه. من اگر وقتی گوشم زمان شما به دو قسمت تقسیم کنتا که ما فقط شنونده مبین، هم گشوق ببین هم جسکنوک ببینی چه این طریقه وقتی که پولیلوگ ایجاد بیتی ما شما درو غنی بین بیا شکلی هر کسو دی گپا مطرح کن چیزی من زینا کہتے ہیں واجہ رحیم بندوی واجہ ناصر جواب من دینتے ما چی طریقه آها من چو فکر کو بله ما وقتی ریسپاند چوگه پس چو ما فکر کنا واشترین اوتکامی هستینی. این یک چیزه. و دومی ایشی که اختلاف بین مذهبیون و روشنفکران زمانگا یہ اختلاف به وجود آد بله هنگی زمانگا که ما در مرحله گذاریم و هر آن احتمالی هستیم که یه سری اتفاقات بکپیتیم. جامعه ایران توکا یک سری اتفاقات بکپی و ما بلوچ هم شریکی اتفاقات توکا و ایشی واسطه ما در مرحله گذار باید وتی مدتا وتی حمایتا سجی اقشار مردم نشان بدیم. به عنوان مثال حمایت از مذهبیون ما روشنفکر وتر زانا ما وتر روشنفکر زانا بله من هیچ وقت حمایت از مذهبیون بی غافل نبیم. به عنوان مثال هنی مولوی عبدالرحمن کوهی زندان توکه هرچند که واجه ناصرہ یا کنفرانس یا هستا گپ پیجا در ای باره وتی حمایتی پیش داشت که چوشی مردمی زندان کنک بیتا و نباید زندان بیتی. اگر زندانش کتا از لحاظ قانونی باید این مسئله برخورد بیتی. این یک چیزه. امیدوارم که 4 دقیقه تو من یه دقیقه کشتر بده اگر من نرسد تا گپا البته باز نه. و دیگه که عرضم به حضورت این که استفاده نکردن که تمام نیروها جو زمانگا فقط پلتفرم کی دستا بیتا خانان دستا بیتا دیگه مردم گندگ نبیتگا بله هنگی وحدتو کا ما لوٹیں ای پلتفرم سجی مردمان دستا بیتی چه جنین چه مردین چه فقیر چه پولدار چه روشنفکر سجی به هر شکل ممکن وتی ایده مطرح بکنن. اگر ایده به نفع و منافع مردم بلوچستان و بلوچ مردم ببینتی و سر و چما قبول کنک بیانتی و در غیر این صورت ما باید وتی موضوع مشخص بکنیم. و دیگه که ایشین که رعب و وحشت واجه بندویه گو رعب و وحشت کدی کہتے ہیں؟ رعب و وحشت در یک جامعه زمانی کہتے ہیں که جامعه توکا مردم وتی واحگان به صورت شفاف روشن مکنند.
متوجه؟ وقتی که هدف گنگ بیبیتی مردم ترسی، ولی وقتی که تی هدف مشخصی تی آینده چشم داشتی شرینی تو گندی که آقا من یک هدف هستی، پس این سختی هر چقدر سخت ببینتی این مسیر تو که ما آینی واسطه قدم چسب بکنم و تی منزله رسم. این زمانی مقدور بیتی که ما شما باید وتی ایدیان شرری سر بیان بکنی، بگوشی و مردم بلوچستان بزانه که بلوچ خلق چی لوٹیتی و فردای بلوچستان چطور که بیتی. این فقط با آگاهی دایک بیتی. و دیگه ارزم به حضورت من بعضی دیگه نکته که من یادداشت کتا، اگر من وقت هست یا نه سعید جان؟ تو هنو 6 دقیقه گوسته، تو 1 دقیقه دیگه بگوش. نه برادر دیگه من گیشت گپ نجا. اوکی سلامت به التقب. من وقت را من نگوش صرف به خاطرشی که یه دیگه کسی هنگت دست برز نکتگد. من گوشت که خب نه منی گپ تمام بیتا تقریبا من گپ سلامت به وقتی که دیگه نفر ببیتین خب غایتا بعد آیانی هم نوبت دیگ ببی، ولی خب همچوشیم ما سعی کنه که یه دابا ببید که وقت گشتر با جستکنوک که هم ببیتیم. ولی خب یه دوین بحثانی که دوین جلسه که پیسر ما رو بودتگن اشان گشتر گوشک بیتن که آب بحثی هن که به صورت حالا تاریخ مردم گوشک بیت یا به صورت شیک مردم وقتی گذشته بزن یه دابا بودتد. ولی خب بحثایی که بروز قرار این گوشک ببن و امیدتن که ما شما بتونین چه دیم جلسه ببد وقتی آب بحثای بروزی هندوگینی که بلوچستان یا ایرانی تو که یه ماحول هستین تو بیاگین چطور که کنک بی آوادی گورا ما شما تقریبا گوشک بیتین که یک دیالوگ کلیه بین تمام افرادی که هستند گپ کنک بیت و گشتر چه یه حالت دریشی که مثلا یک نفری نیم ساعت یا 40 دقیقه کمتر گشتر گپ بکند چه یه حالت ما شما در کنه. هنو گشتر فرق صرف بخاطر توضیح ده شرایط بوده، چون هنچو پیسرگی دیوانه هم من گوشت ما شما اولا باید بزانی که می پشت چی بوده و چه اتفاقاتی کبته، چون بعضی قصه و حالی که هنو وجرهی ما گوشتن مواد حداقل گوشه و بعضی من نزانته دقیقا بلوچستان تو که ماحول چی بوده، چون بلوچستان کسی بیان نکتگن که بگوشی که خب یه اتفاقات کبتگن ما بگوشیم ها یه چیز بودتگن یه اتفاق کبتگن ما هنو چشم باید درس بگیریم پدا یک کار مبنتیم. در صورت منتوار تی شهر جان که تو ممنون سعید جان نظر همه دا بیان کتم. سلامت سنگت جهان بلوچ جانزیب بفرما. زنده باطن ندارم. من هم سلام عرض کنم دیوان خدمتم. من لوته شهریارم. اولی جست و انتقادی که در مورد رسانه که جواب بدیم است که رسانه که یک رسانه فراگیری که مختلف نظراتی که مردم لطه چه مقاله ارسالی از طرف مردم ایر کنک بند و ما شما من هدف اینه که مردم مخالف ببینه که پاک مردمان نظر در حال منعکس بکنه و دوشه که بحث کنک در مورد هر مسئله من نظر مردمان یک که مردم تمام در مورد خان مولا سیاست و هر چیزی خبر بکنن. اگر خانان باره هم یک مقاله هست تبلیغات بکن برای شرین دلایل بیاری رسانه تمامی آیام یر بکن یعنی که ابزاری به تبلیغ خان و مولا بکن. اگر مولای باشه شرین کاری بکن به نفع مردم کاری بکن تو ما در مورد آیه خبر کنیم. اگر یکی مولا انتقاد بکنه خبر کنه دید سرد نماره رایام کارت عدیل بیتگم. من فقط همیشه روته باشم که رسانه که هدف مخالفت با هیچ گروه نه روتی مثلا مردمان نظر منعکس بکنه. مهربان نشون. سلامت به جانزیب جان شما که رمانیلا پدا سارت بوده تو و تارا سامبال ایدو زمستان بیته پدا من کارت عدیل بیتگم همچشین. اوکی مهربانی شما. شهر این توجه شهریه را هم اداوتی نظر گوشتن تو فکر کنم البته گشتر جست نیتن تا وتی نظرتن تا چیزی که بیان کنک بودن. حالا اگر یه دیگه سنگت و جهان گوشداروکانی که ادا هستند نظری جستی چه یه گپ و ترانی که ادا کنک بودن هستین شاید این که گوشک ببید پرچی که
20 دقیقه دیگه ما تقریبا بعد هست و ما تونه چه 20 دقیقه همه جست پرسان استفاده بکنی و اگر نه گوره من پدت وجه رحیم گوشم که دا دیوان دسته بگیرید ولی خب من لطفا یه 20 دیگه تا ما شما جست پرسان تو که هم کارمرز بکنی من منتوار باشم. سعید جان واجه تاج محمد بلوچ شما میکروفون پچه بفرمایید. سلام علیکم پلین دیوانا. من گپ کنم در بابت بلوچستان یه موضوعی هست. 1827 یک کتاب نویسه ویتگا دکتر جیوان. دکتر جیوان همه شخص ہے کہ بلوچستان مشرقی بلوچستان ہے کہ شہر جیونی یہ ہما دکتر جیون نام سرا ہیں. ایشن نوشتگا یک کتاب ہے کہ موضوع 1827 کہ مثلا بلوچستان 10 نوارتگین چون یک کتاب نام کہ 10 نوارتگین جنی چوک در اصل یہ نام به زبان انگلیسی تو کا به معنی بلوچی تو کا ہمیشہ و اشا شیب نفت بلوچستان چارتگاه یعنی اما دوران 1827 اشا آت که بازدید کو بلوچستان منطقه بریس و پسابندر پوشاد گواترو حتی ناز جیونی منطقه هم دریایی هم خشکیه جیونی و گازدان. این موضوع من لوٹن که چیز جوان ورنه هم بزنن تو بعضی هم شاید مثلا این موضوعش این که ما هنی در جهان تو کا مسترین جزیره نفت میں ہو رہے ہیں یعنی عام مدت 1827 تک بازدید کنه بیتا مثلا جانتے کہ مثلا جزیره نفت ہے یعنی 8 سال پیش که بلوچستان یک زلزله هات. این زلزله اصلا کلان به همگه 5 کیلومتریه که نفتی که بلوچستانه که اصلا کشی یک مانند یک کوری اصلا ترکی وارد به سمت مشرقی نیمگا چو بلوچستان نیمگا شو تو با رسید پا سند پاکستان رسید پا سند پاکستان به همگه 5 کیلومتریه. آیا متوجه بیتا که نفت آت کمه گورا یعنی دقیقا 8 سال پیش یہ گپے بلا آیا سندا شهر به نام مثلا شهر تندو آدم جول شاداتپور سانگر بدین این شهرن تو کا ایشان شروع بیتن تو وجہ نفت کاشتگا تو بالاخره نفت و هنگت هم این نفت هنچشن که 24 ساعت شن لوله یک متری وصل چه سندا چه ہمیں میں بلوچستان نفت مغربی بلوچستان نفت کے شیب بیتا کو شتا پا سندر راستہ واللہ وصلیں پا داخلی سندہ چے تا کراچی یا جائے کننتی کراچی حبکو این نفت انی کراچی حبکو راستہ اور راو گئیں پا چین رو راسا گئیں. موتی ورنہ لوٹن کے آگاہی بھی دیا کہ یہ موضوع ببخش ما شما عبر توکه دور کنه اما موضوع اصلی بس دنبال ببیش اترین ولی شما یه مهمه موضوع شما را منبع موثق دلیلی هستین که بگوش نفته که سنداش در آیگی چه مغربی بلوچستان شده بوده. بله وجہ ایشان چونکہ اب سال پیش کے زلزلہ کے اب سال پیش کے زلزلہ بو اگر شمارا یاد ہیں کہ بین گوادر و گازدان نزدیک یا کوهی درات کگا به همه روچن تو کا اسی یک ترک کے وارتگتی بین چونکہ مارا وتا لات سنگت نه یہ ترک کا من لوٹم بزنم که کجا کارشناس زمین شناسی تایید کنه یہ ترک کا که شما گوشتی که مثلا زلزله بله بیت ولی دلیل بدی که زمین چهره جان پہلی لوٹا اجازت بده لوٹا یہ وجہ 4 دقیقہ وقت هست بلی واجب تی گفتم اومگه 5 شهریار جان اومگه 5 کیلومتریا بله هودا میوتی سنگت هستند کارایان سنده توکا سنده بلوچا میوتیگا اودا کارایان با هماینی کارشناسی گپا مای گپا گو شمار رسینا یا که هم وقت گوشته که اینا چه مغربی بلوچستان چه شیوین که پیدا گین چه مای نیمگا اتا اینا تام راوگن دیم پا هندوستان تمام
چا می هم ادا چه یعنی دان یعنی امی چو یعنی این نفت راو گئے یعنی میں وہ بچے کا بودا کار رہے ہیں اوکے سلامت وجه خواهش کنم وجب مهربانی تی منتور البته خب یه موضوعات شرند ولی مشما بونگاپی که هستند اگر جستی گپی هست مشما صاحب کنه وکی اما بونگاپی باره گپ کنه که موضوع میں در مبید تو دیگه جا مرود منتور شما وجه ناصر بفرما شما سلامت سید جان تشکر شتا و حمیدا باشه واجرایی ما که من خیلی باز برحال چیزانی که مردم اگه اشکوته گنتن پدا یادوری بودن تا آنی که نشکوته گنتنش برای سرپد بودن و دیگه سنگتانی که گپش جاتا واجه شهریارا و تا تاجا و تا جانزیه با ولی برحال من خیلی شهرین گپید که در منابع طبیعی بلوچستان ماشتونه دا یه برنامه بیلند هم مسئله ایه که منابع طبیعی و دلیل بسلاشی که بلوچستان پارچه چو تقسیم بوده یا پارچه یه دو رفتار بیدن چون یه موضوعی است که شما شتونه یک برنامه بیلین وای سر گپ بجنید و شیعه بسلا خب مواد متاسفانه چون تراندا بعد وقتی همش ماش متاسفانه چه رزق شو بلوچستان منابع هستن ولی بلوچ داستان نه هم ته بروکسل ته اتحادیه اروپا و هم ته آمریکا بس دو سه برا این رابطه یا گپ جتا گو مثلا یک سری نوشته هم هستن ولی خب بیشتر انگلیسی به شکل مثلا ورد چی بگوشیگیش پاورپوینت مثلا پرزنتیشن بودن یا ارائه دیگ بودن چی که بلوچستان چی منابع طبیعی هستین و به چه شکلی منابع طبیعی برای بلوچستان استفاده بوده مارشی ولی خب بریم برگردیم به اصل موضوع آشی که یه که اوایل انقلاب خب این مسئله سخت مهمه که شما ما شد رو از تجربات شخصی وقت یا مسائلی که شما مثلا دیستگند یا چی بودگند خبر کنید دیگه شد چی معنی نه که مثلا عادی بخش اجتماع مثلا واقعا نقشی نبودگی یا نقشی نیستینتی و یا مثلا نقشی کاملا خراب بوده یا کاملا خوب بوده هدف ما میشه که عادیگرا هم بیان تنچوک گوشاک بوده بیان گپ بجننتن ولی خب من یک توضیح بدم در رابطه باشی که مثلا ایدا مسئله قوانین مطرح بود اتفاقا بحثی بود تگت شد که اما اوایل آن خب ما وقت یکم که در جریان مسائل هم بود تگتم وقت شیک مردم هم برای وقت چپام بود و هم وقت قوانین انتفاضایی بود و تا اندازی وقت مولا و مولویان انتفاضایی بود اگر شد سنی اویدی مسائل دوم راهنمایی ایران حسابا بسلا ولی خب مردم دیستند یک سری چیزانی و تظاهراتانی که ملک هم بودند تا اول انقلاب انتخابات وعده هم دیست مثلا انتخابات انقلاب اسلامی مثلا من الدس ساربوگا مثلا کسی نیاد یعنی واقعا حدود فکر کنم 10-15 نفر یا تمیداب ریمان گوشت مثلا یا مردی بیچاره اشکوتگی که مثلا کمونیست یا هم همه شکلات که مثلا کمونیست بشن خدا نیستن و این چیزا بحثی تقریبا همشیت چند نفر مثلا ریدیگا و شام مثلا شرکت کو با شکل باز نیاد و علاقمندی پر ریدیگا نیستد و من یاد یک بلوچی بود است که مثلا زایدانت یا خاشت بود پاسگاه کاری کد آیا مثلا یا تو در رای داد ولی وقتی گوشت که من رای مثلا مخالفت داد حالا راست روی که من نزانن ولی خوب سک تعداد کمتند که رایش داد دومی مسئله شد که مثلا وقتی خوب یه موضوع پیشه تمیده با که گوشک بود و هم قوانین ها مثلا یا سرداران اباکه بودن ولی خوب یه سری جنبشانی به وجود میاد مثلا چی بود مثلا te منطقه که مرشی جیروفتن و کهنوجین بوده بلوچان جامعی بوده اصلا تا هم علاقمند پیش داشت که مثلا جز بلوچستان رو وقتی یه خبرش مطرح کرد بر خود متاسفانه رژیم ها جتند مثلا منطقه‌ای که هنگان گیابان و بازینی چه بلوچان چه خلیج رابطه تا گیابان لورتش پدا آیا فکر کرد مثلا تونه یک کاری بکنن تونه پدیت ملک دستا بگیرن ولی متاسفانه همه بدبختی که آمادگیش نیست مثلا قوانین نمای تلاشا را جمع بوده اتفاقا نقش هم که ایشان قوانین را جمع بکنتین آجلی خان هستد که به مهمی که قوانین جیرو افتاد که مثلا بوده یا حتی توشون جمع بکن که با هم دیگه رو بتا وقتی مثلا ملک حساب مثلا یه چیزی مطرح بکنه ولی متاسفانه چون یک فرهنگ چی بگوشید بلوچ جاچ گلده یک بوده طرف مثلا حکومت زمان شاه ساواک یه دیگه را یه قوانین تو که مثلا اطمینان نیست خب شی زمینه قبلی هم بوده رقابتانی که بین شاه بوده په قدرت گرگا و دلایل متفاوتی که پیش را بوده ولی شاه زمانه مثلا شر چی کنه بوده تن به شکل
ثبات یک بودتگتن یه اختلاف و یه بسلا مشکوکی به یک دیگر را اطمینان نکنک به یک دیگر را شاید که نتونتش مثلا کار کنن. چون مثلا پایان وحدت بلوچ همو دار ریچک بودن تمام ملک تو کا که بعد مثلا اکثر درگیری تا لاشا را پیش از اکثر درگیری تا اوران پیش از دشتیاری ها تا مناطق دیگر بلوچستان سرهاوان بگیره تا سرحد و هر جاگا به اصطلاح شیام پیش یاتن که رنده مثلا نارویانی واقعا مثلا مزنی بحری کشک بودن و حتی دعاتانی که مثلا نام میره لحظه تمام مردم کشک بودن گشتر مناطقانی که نصرت آباد نزدیکان زایدان بلوچستان ناروی تا یا منطقه جیروفت مثلا که هنوز جا بازی نیست مهمیان و مالکیان کشک بودن. این بسیار مسائلی که هستند یعنی تمامی یک چیزی وجود داره. میگم گفتم مثلا یا اشی نبود که مثلا نزانت ما همیشه مخالف شیم مثلا وقت خوانین یا سردار همیشه شما نزانت یعنی خلا عزمی نبود مثلا این مولوی هم شما نزانت خب کدی زانند یا مثلا بلوچ روشن فکر هم ما نزانت مثلا وقتی که انقلاب بود مثلا بریم دنبال منافع ملی نه هم چیزی نه مثلا همین سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان شهر بود ولی رند خوب تحت تاثیر یک سری هوسان ایدئولوژی قرار گرفتن دیگه یعنی بعد مردم بوقت منتقد بیتند و به قوانین هم همه دعوا چونه بود نزانتش فقط ازمش نمیتاش دور که مثلا آیا چه یک مثلا خانی که مثلا دیگه جا آنی مگه دریا بود حتی سوادش نیادل وانگ نویسی زانتا ممکنه وانگ نویسی هم نزانتا ولی ازمش نبود و یا اعتمادش به یک دیگر نبود. په می خاطرشی هنوز مهمه که ما بلوچ به اصطلاح بزانید که مثلا باید این چیزا مثلا خب خیلی مهمه که مردم هر کار سیاسی کانتید هر چی کانتید به شکلی چه یک دیگر دلجم بیتن اگر یک دیگر مردم انتقاد است چه هر چی مردم مثلا تفکرات مثلا خب تعبیر بکنه مثلا خب ما شو گندگی مثلا حزب مردم بلوچستان خب یک حزب مثلا راکمیت ملی بلوچستان کار کانتید ممکنه مثلا لاتی ایده فکر کنه که مثلا شان استقلال طلبند و یا اینی که استقلال طلبند مثلا گوشن که نشان فدرالیستن خب شما هیچ مسئله ای نه بل بگوشن یک بخشی از ممکنه استقلال طلب زانت یک بخشی از تاهنگت وابستگی از تفکری با جنبشان ایرانی هستید مثلا تاگه یک سری بخشانی هستن مثلا و رای کارگر یا مثلا و اکثریت یا مثلا مجاهدین هم هستن تفکرات هم هستن و بخش مولا و مولوی هم هستن ولی تمامی نشون باید ما بچاریم که مثلا به چه شکلی چی کارا مثلا واقعا مثلا ما ضرر کنه همین پروسه ها که نه حتی یک دیگر مطمئن بین نه حتی مثلا منافع ملی بلوچ دیماتر بلی چه منافع گروهی چه منافع پارتیزانی یا منافع شخصی یا منافع طایفه‌ای یا به اصطلاح منطقه گرایی هر چی بگیری اشین که هندگان این بحثانی که ماشو بونگی چکنیم په همین خاطرات که ماشو رای در بیاجین که بهترین کاری ببینید و بهترین کاری همیشه ببینید که بلوچ ملی فکر بکنید و دلایل هم نمایانی هم هست مثلا کردستان عراق دلیل شکستی در رابطه با استقلال گو عراق وادی کوده ورتن همشیت که همین پارتیزان بیگو مثلا فرقی که بین مثلا سلیمانیه و اربیل هستین اتحادیه میهنی کردستان حزب دموکرات کردستان هستند که مثلا اداره ایران و عراق و کسای دیگه که نلورتش کردن مثلا اتحاد حاکمیت کاملا برساندین استفادهش کو مثلا کرکوک بگیرنتین حالا کردان تاکتیک اشتباهات یا دیگران موضوعات دیگران ولی اصل موضوع هم شید که ما شما باید بسیار چه مرحلهان اشی که مثلا بیاین و تشریح کنین در بکپین و طوری رفتار بکنین که مردم بلوچ وادی کلوتی دست جمعی حرکت کنن در جهت منافع ملی وقت بتون تی حرکت انجام بداتین یعنی هدف باید شی ببینین و په این خاطر مثلا ما شما باید بحثانی که انجامش دادیم با شما دادم باش ما خب هر کسی چوتی خاطره یا چوتی توانمندی یا چوتی منافع خبر کنی ولی خب یک چیزی باید بزنید که منافع اصلی منافع بلوچین و سعی بکنید که تا همین جهت حرکت بکنین و سعی بکنین که مثلا همین جهت آگاهی بکنین و یا مثلا جو اعتماد جور بکنین و نه جو خرابی مثلا خب مسلما نیروان مذهبی هستن سازماندهیش بود تمادم کنیم گوشت چما اول هم بود تگش و هنوز گروه مسلح هم هست بلوچستان که فعالن بود تگن به هر حال مثلا نیروان تاثیرکردان بلوچ به یک شکل گفتی نقشش گرفته مثلا قوانین بلوچ خب مسلما هنگام نقشش نتوین بیتین چون به هر حال اساسا جامعه بلوچستان آیا نقشی که است تا زمان رضا شاه مثلا دیسن رهبریش دست یا جنگ جیریان ورتن رند دیگه گشته به شکل مثلا روابط دولت و مردم بودن تا یک تک تو که مثلا رابطه مثل میر عبدی خان یا موسی خان رفتن تا عراق مثلا یک سری دستپادش سورین به شکلانی ولی خب آدگران گشتیران ور بودن با رژیم شاه سلامت خب همچین فاکتوری نه حالا ممکنه سکس نفوذ منطقیش هست
ولی ایشی که مثلا بیان رهبری جنبش عادت بلوچستان غربی بگیرند من خلات سرداران تا سرحد هم نیستن تا مثلا نفوذی که مثلا یه سرتر تا زمان شاهش هستند هر نشید که مثلا ولی خب باید ایشون هم نباید مثلا مردم کاملا نتون مثلا ردش بکنن باید جامعه بلوچستانی ده با رفته کنه میده و فکر کنم تاکید کنه به طرف شهریاری دیگه سعی کنه بیتید که تمامی قشران جامعه بلوچستان یک حرکت مشترکی به دستیابی بلوچستان به حق حاکمیت و بتونه انجام بدن و ایشی مستلزم هم شید که مشروع بتونه اتحاد و نزدیکی به یکدیگر وجود داره ما که براشم دکتر کنن و سلامت بسنگتان مهربانی شما سلامت به وجه شهریار شما فرمایید منتوار سعید جان تیباز منی هدف سے گپا ایشا که من همیشه ایشه گوشم و یا اخیراً که ما شده تا سفر لندن و دکتر دوشکی من دیدتگا ما دکتر خدمت ای عرض کو مگو هر بلوچی یک سرمایه بلوچستان تو که من چو فکر کنم ماشا هر بلوچی یک سرمایه آ بلوچ چه پرادوا سوار بیوی یا خانی بیویتی آ بلوچ چه فقیر بیویتی چمپلی پادما بی یا ملای بیویتی یا فرهنگی بیویتی یا هنری بیویتی هر بلوچی یک سرمایه پا بلوچستان واسطه چونکه مای قوم هنچو ضعیفش کتا مارا بلوچا هنچو ضعیفش کتا ما باید هر کسا یک سرمایه بگنده اگر چنانچه ما شما بعنوان مثال ما وطا را گوشا ما تی انگشت اشاریه دراج کنا بوشا خان درو بدا یعنی مستری ظلم بلوچ تو کا من شهریار کتا چونکه من یک گروه مردم با یک پتانسیل عظیم بلوٹا چی ای سفر خارج بکنا ای قطار که مور سواره ما شما ایر بکپتا وقتی که آیر کپنتے ہم میں نقصان ہے ہم احتمال یہ ہستے کہ دیم تیرا بروانتے دو کیر بکنا غطارہ چی ریلا خارج بکنا منی گپ پکت ہمیشہ و بیان کرنا منی گپ دیگه جانزی میں گپ پی جا سکتے واسطے میں موافق آئیم گپاں کو و یا چیزی ہستے کہ ما ہیچ وقت باید مطرح کنه که سخنان و طوری ببینتے که سجی مردمان در رکاب بلوچستان در بیاره هیچ کسا چوکی که مثل که خانواده چه فرار کنتی مکار مکنی که خانواده چه چوک فرار بکنتی فرار کم خرابی بیتی بلی خانواده تو کا مانی با تمام اختلافاتی که هستینی مانی چونکه دیالوگ انگا هسته انگا راه برگشت هسته گپ همیشه من دیگه اشتر گپ نجنم سلامت به شهریار جان منتوار تایی نسک شهرین تو باز باش اتفاقا ایواد بفرما آجرین نه ما برای چون وقتی که دارید با پایان رسیدش من لطفا این نکته مطرح بکنم که پیل کنید بسیاری الان ما شما قرن 21 تا دارید زندگی کنید و مخصوصا این نسل جوانی که الان هستن شان ذهن رود به اقشار اجتماعی واقعا قرن ما قبل که پیش دارید که متاسفانه جامعه بلوچستان هنگد از نظر تحولات فکری که باید ببینید چون تحولات فکری برای انعکاسی از تحولات اجتماعی و متاسفانه بلوچستان ها با توجه به اینکه مهاری هیچ بر که دستان نبوده این تحولات به شکل ریشه‌ای پیش نیفتگن که الان ما سخن از این مکنیم که مثلا کی خانی کی مولای کی نظام کارگری کی نظام چی ما شما باید الان در این قرن در شرایطی که الان هستیم نشان و مخصوصا که مدعی یک ملتیه ملت بوگه مدعی ملت بوگه معنی باید ایشی بگه که تمام افراد این جامعه به نام جامعه بلوچ به عنوان سیتیزن یا شهروندان جامعه اما متاسفانه به دلیل ایشی چون یک دولتی نیست این جامعه وسط این شهروندان تحت حمایت و محافظت دولت بود با توجه به اینکه دولتی تمام هست نیست باید از همین جامعه و از همین مردم بید حالا چه به شکل مالیات بید چه به شکل میبینید که مثلا از سرمایه های ملی اگر مثلا نفتی بید یا به نام ملیش بکنن چون هنچه که ایران تا ملیش کتا با اینکه نفت پیسر بگم پیسرگین کسی که در یا اگر چه حوازه ولی گریبتری مردم اما حواز مردمان تا هستن پیشم به دلیلشی که هنگت حقوق شهروندی توسط این دولتی که باید دولت فکری نیسته همین مشکل است که ما شما الان هستیم که هنگته و دشمن هم دامن جنگه بی قضیه
ریشه هست البته که دشمنان شی استفاده قرار ده و دامن جنگنتی که ماشما هنگک به عنوان قشقش و گروه های واقعا به شکل اقتصادی که بروت مطرحش کنی واقعا شاید نبین. مثلا تو حساب که وقتی که به عنوان قبیله و زئی وقتی که مطرح کنی شما همین تصور رو بکن که ماشا وقتی که سخن از قشر خانه کنی همین اقشار قشر خانی تا گروه های مختلف هستن، دستبندی های مختلف در درون وقتش هستن، یک سری تضاد هم در درون وقتش هستن. چی معنیش یک ما بی صاحبیم، ما رو متاسفانه دولت نیست، وقتی که دولتی مصیبت هستن. بنابراین چیز حق مهمه در شرایط کنونی انچوک شهریار مطرح کو تمام آحاد مردم بلوچ از یک سری درد مشترک دارن زجر کشتن صدمه گندگن برای برطرف کنه دردان مشترکی که پهکان به یک شکلی شبیه حداقل کمابی شبیه همدیگه دارن زجر کشتن و ستم گندگن برگن تو بوده حداقل برای رفت آس تماس سعی کنن که با همدیگه روی رو ببن و یکی ببن تا برطرف بید. فردای روز که اگر چنانچه به اصطلاح قدرتی به دست بکشید توشا خب طبیعیه که گروه ها و نهادها و احزاب خاص همه اقشار بوجوده که دفاع از حقوق آیان بکنن. الان هم اتفاقا تمام تشکلات سیاسی که هستن تشان بروت بچارش برای اساس برنامه‌اش بروت بچاره گنده که تمام برنامه‌ان اقتصادی تا برنامه‌ان اجتماعی تا برنامه‌ان بهداشتی تا و در برنامه‌ان برای فرهنگی تا بروت بچاره تحکیم مردمان به عنوان شهروند تصور کنگن، نه به عنوان ایشی که ایشی نزان خانی، ایشی مولای، ایشی درزاده، ایشی نوکری، ایشی نزان استای، ایشی نزان کوی بلوچی، آی شهری بلوچی. این حسابان کتابان تا نه. وقتی سخن از ایشی بیته که تمام در مقابل بیکاری باید به هر حال یک شکلی بیمه ببن، از نظر بهداشت تمام باید تحت پوشش دولت ببن، از نظر نظام ایژوکیشن تمام باید تحصیلات تمام باید تحت حمایت دولت تا پایان دوران دبیرستان یا نظام فلان. شاید یک سری حقوق هم که فهم مشترک با هم دیگه. حالا که در فردای روز قطبندی های اقتصادی در بلوچستان چطور کایبا بدون شک آروچانی تا آیا خارج از کنترل من تو یک مروچی داریم فعالیت کنیم برای حقوق مشترکی که باید فهم همدردیم باید به دست بیت انشان باشن کاملا طبیعی هست. برای اینکه اگر چنانچه همچین ببید اصلا جامعه بیمعنی بید. جامعه زمانی که شکلگی یک رنگ نه، یک نواخت و نه، برای رنگ ها مختلفی هست، مثل به قول معروف مثل یک موزاییک رنگارنگ، یک نقاشی مختلفه و طبیعی یک موازنه، یک معادله بوده وجود باید بیاید. اگر معادله و موازنه وجود میه در میان اقشار مختلف که به هر حال منافع اقتصادی مختلف توان بیویتش، منافع اجتماعی مختلف توان بیویتش میشن، طبیعی که گفته جامعه در هم پوشید. هر کسی که کوشش بکند که کفه ترازو به نفع یک قشر تمام بکن بدون شک معنیش این که جامعه تا عدالت نیم و جامعه تا طبیعیم که به سمت پرشک داری پیش شد. بنابراین خیلی مهمه که اتفاقا ما شما الان هم که هستیم برای همین که به قول معروف بلوچ راجع هنگوتی قدرت دسته نهه این مثلا سر بحث کنک ببی، اما این بحثانی مطرح کنگی معنی اصلا ایشی نه که ما نتوانیم با همدیگه برای اهداف مشترکی هستیم. چون ما یک سری تشابهات و یک سری همرنگی و هماهنگی هستیم که با یک ملتی رو حساب کنیم. ما وقتی باشیم بلوچ راج که شامل انواع و اقسام گروه های اجتماعی مختلفه که برای هر کجا یک کشور داره منافع مختلفه و طبیعی هر کسی برای اساس جایگاهی که هستی مورد یعنی کوشش که منافع تامین و در این حال هم مورد استفاده دشمنان هم تون قرار بگیری، مورد سوء استفاده دشمنان هم تون قرار بگیری. همچون که الان بحث بود دفعه قبل در رژیم سابق اتحاد به اصطلاح قشر قوانین سردار هستند به یک شکلانی مورد حمایت رژیم هستند و تلاشی بود که بسیار در جهت برنامه‌ای که هست مورد استفاده شد. متأسفانه ملوچی بسیار از چون بلندگو و نظام تریبونی که هست الان در دست رهبران مرزی بسیار از رهبران مرزی الان در همان نقش انجام دادن. غیر از اگر چنانچه پریرگی رو چه به اصطلاح من شرکا مطرح کنم شما باید به این شکل مسئله بچارین که هوشیار ببین دشمن این فرصت مده که بیایید شما استفاده بکن بر علیه همدیگر تا جایی که امکان هستن تلاش بکنین ضمن که برای تفاوت‌های فکری هستن با همدیگر
اما روی آن نکات مشترک سعی کنیم با نزدیک بکنیم، به دلیلشی که خارج قدرتی زمانی قدرت در دست این به اصطلاح ملت یا این راج رسید کنه آوهدید که اقشار مختلف برای دفاع از حقوق قشری و اجتماعی و اقتصادی و نظام هر چیزی که هستن و ولی در این حال بود یک دولت هستن باید تامین کننده منافع تمام آحاد مردم به عنوان شهروند و سیتیزن جامعه بازی میکنه. ما باید همین نکته مطرح کنیم چون برای اینجوری بحث متاسفانه نظرم به یک شکلی شاید خوشبختانه بحث از اقشار مختلف بلوچ که یک جامعه از نظام بخش قشر روشنفکرینگه، از قشر نظام خانخوانینگه، از قشر نظام آخوند ملا و مولویانینگه، از قشر برای کارگر و کشاورز و زحمتکشانی که کنن ببینید که دوستان ما تمام اکثریت مردم واقعا به چه شکلی دارن زندگی کنن، کجا اصلی ساخته اقتصادی که باید بوده نه. برایش فکر مهمه که مسئله محوری تا جایی که امکانی حتی همه تشکلات سیاسی، همه شخصیت های سیاسی که از نظر فکری و از نظر برنامه برای آینده کاملا راه های دگرگون و متفاوتیش هستن نسبت به هم دیگه، اما روی آن مسائل مشترک سعی کنن با هم دیگه نزدیک و همراهی و همکاری بکنن. متاسفانه الان خیلی وقت بحثا بوتن تا هستن پیشن که یک ایده معتقد بشین که نظام شرایط همین بروچی این تا ما باید شروع بکنیم پس جنگ کنک سرشی که باند پوشی وضعیت زحمتکشان بلوچ سرکاری، وضعیت مولان و مولیان بلوچ سرکاری، وضعیت خانخوانین بلوچ سرکاری، وضعیت این بحثان واقعا پیش پا افتاده این که مروچی که مثلا من که باید بحث کنک بزن مروچی دیگه مشکلات دیگه هستن که اصلا وجود این ملت الان در حال انقراضه، هستی تاریخی این راج این ملت الان در حال بین روگ با توجه به میوتی ندارم کاریان از یک طرف، سوء استفاده دشمنان از ندارم کاری های ما از طرف دیگه، ما هنگت الان جنگ وطن با هم دیگه چی بکنیم و جنگان متاسفانه به جای نزدیک بود با هم دیگه تا جاهای رسیدن حتی به شکل افراد دارای تشکلات مختلف و نظام جبهه های مختلف و نظام سازمان های مختلف فلان هستیم. اینانی که در واقع دشمن خوشحال از این بابت نهایت خوشحالی انتیام یعنی منظر اصلا ایشی نه که به قول معروف یک بحثی بود میگم در مورد پلورالیسم فکر کنه که تشکلات سیاسی ببند، اما ای کاش بلوچستان ها در ارتباط با مبارزات کم بلوچستان بابت بوگه دو تا گروه متشکل با هم دیگه نزدیک بودن، مثل به طور مشخص کسانی که به دنبال بعد شکل‌های مختلف آینده بلوچستان در چارچوب ایران چاله فدرال خودمختاری هر چی بلوچستان بگیره اشان باید اگه احزاب متفاوتی شه ولی در این حال با هم دیگه نزدیک بشن. این همین مسئله در ارتباط با سنگتان و فعالان و مبارزانی که به دنبال استقلال بلوچستان آیان هم متاسفانه الان تک این همیدگران دیگه که بخشان دیگه هستن اشان درد کل راج بلوچ هست. این دردان سر باید گپ کنک بیت راه هست در گیجک بیت که برای چی بکنه و متاسفانه ما شما هنگتی ما تا بجرین بچوپن هر چی بکنه سخت این که ما شما بتوانی واقعا کوتاه بیاین که من نکشته اعلام نینی به اصطلاح ضربه مثل بلوچی گار بکنیم شما فعل کنید باید کم که منتوار واجرین سلامت به باز مهربانی شما منتوار که وقتی وعد و هشت و یه دورین گپ هم شما پا دیوانی واسطه جتن تو میوتی آگاهی واسطه سکچارتن وقت هم یه دیوان نندو کو یدگرانی که هنو گوش کنگن اینستاگرام ها یا که رنده چارن ته 100% شما مفید بنته سنگت جانزیب تو وقتی آخری گپا بکنو ما شما وقتی انشپگین دیوانا گوتی گپا تمام کنید زنده باطن ندارم من در ادامه همی ابران چند جمله بگوشم که وشن باسی وشن دیوانیه بله اشن که شما واسطه باید منافع ملی مردم بلوچستان چه هر چیزی مهمتر بگی و ما مثلا ایت قشر هر قشری که باید زندگی کنی درسته حق زندگی درست باید برابر ببین ولی بحثش اینه که منافع ملی مردم بلوچ مهمتر ببین اشن که یکی منافع مثلا یک قشر خاصی دنبال کنی یا مذهب خاصی یا گروه خاصی یا فکر خاصی دنبال کنی بس یه نه یعنی یه قطاری که شهریار مثال جمع باشه یه قطار تو که مردم یک سوارن و قطار اگه قطار بلوچستان آزادی ایشان واسطه باید منافع ملی مردم بلوچستان چه هر چیزی مهمتر ببین
ایشون که من پیسر وقت دیگه چیزی بزنم پیسر وقت دیگه مذهبی بزنم آخر وقت بلوچی بزنم یه نبید مثلا یه مدل ما نتوانه به مقصد برسونم و بهتر همیشه که انتقاد کنه واسه هم راه بچ به ما گوشه که مثلا ملت واسه ما نی عبر کنه و وقت باشه این ملت در عمل هم ما باید مثلا بیایم وقت ثابت بکنه که یک ملتی دیگه وقتی ملتی که تقسیم بیت زئی تو که مذهب تو که یک بخشی وقت اهل سنت یکی گوشه اهل شیعه 12 امامی و 7 امامی و 10 امامی یه باید جمع ببن که یک ملتی ببن این ملت به یک واسطه ما باید چه آقا با اصلا بچوت یعنی بیان یک ملتی ببین آقا با اصلا اگر هر کجای دنیا آقا با اصلا تمام بیتن راه انتقاد بچ بیت مردم هم تمام مولا باری عبر بکنه هم تمام خان باری عبر بکنه مردمان دپ نباید بنده جیسے کہ انچو که خانه اجازه عبر کنه انچو که مولا اجازه عبر کنه یه تریبون باید مردمان دستان ببین آنها مردم همیشه دیگه مردم باید درست بیان یک برابری برسه ما اول باید یه برابری بیاریم ملت بگه وقتی که جمع ببین وقتی جمع بکنیم ملتی بکنیم انچو که عبر سر وقتی گوشگاه ملت در عمل ملتی ببین منافع ملی وقتی ملت هر چیزی واسه مهمتر ببین گور ما توانی وقتی هدف برسه دیگه من بحث طولانی نکنم مهربانی تی سلامت به مهربانی تی منتوار سنگت شهریار 1 دقیقه بفرما ما گروتی دیوانا هم ببنده مهربانی مهربانی سعید جان من گپم کامل شفاف و روشنه ملت یعنی تمام افراد بلوچ و اگر ما بلوچستان تو که گپ یعنی شون بلوچ خب بلوچ و غیر بلوچ ما کسایی که بوده باشنده و من گپ پیشه که درو سرمایه از دیدگاه متفاوتن لات قشر بالا هستی پایین هستی درو متفاوتی مردم هستن و متفاوتی ایده ها بله مای سخن مای قلم باید طوری ببیتی که مایشان درستان جمع بکنیم منی اولی و آخری گپ میشه باز منتوار قشر بالا و پایین باید بیان برابر ببین آفرین باوتی قلم آوتی سخنش درستان جمع بکنی برابرش کنی جمع کنی برابر کنی سلامت به وجام باز مهربانی شما منتوار این شپگین دیوانه ما شما برزور سلامت به وجه ریم باز شما مهربانی منتوار امیدن که شما را پاک و شین شپی ببید تو مهربانی منتوار به حال چشید کنه فرصت گپ کنه حالا من نداره دیم برنامه پاده هم بنا یا اینکه یک دیگه نه وجه ریم دیم دیوانه ما را یک دیگه مهمانی هست و حتما شما را ما پاده دعوت کنیم که بحر بزورید گو نوکین بحثانی که هستن بسیار عالی باشه برای منتوارش می درستانی پر هیچ فقط یک مسیک فقط میری عکس نگیدم گندید شما هیچ کسی دیگه دوربین روشن نه بلکه بوران گوره یک اصلی لطفا از این بعد ایلاگی که هر کسی که یک گپ کن آکس تصویری و بسیار صدایی با هم ببن فقط دقیقا اگر من احساس میکنم من تعنکان نه اگر از طرف امکان بیبیت حتما یک کار کنی سلامت مهربانی شما پاکن شب باش می پانه شما شب باش نزنه دیگه جاگان چی منتوار شب باش